بریم سراغ مبحث درسیمون. خب از این دقت بکنید که فرصت باقی مونده لطفا همه عزیزان مشارکت بکنن. ممنونم. میخوایم یه تحلیلی داشته باشیم بر ساختار دولت پهلوی دوم که در واقع ما میخوایم رژیم سابق رو با توجه به چارچوب معرفی شده در آغاز مباحثی که در جلسات پیش داشتیم، تصمیم مرزویتی، ایدئولوژی، روحیه انقلابی و رهبری با توجه به ناکارآمدی ساختارهای سیاسی و اجتماعی بررسی. دیگه سایت نهادینه رو همچنان که در چارچوب نظری درباره انقلاب گفتیم، ضعف‌ها و مشکلات ساختار سیاسی و ماهیت آن نقش زیادی در شکلگیری انقلاب و گسترش نارضایتی عمومی دارد. ساختارهای کارآمد و منعطف قادر به حل بحران‌ها و پاسخگویی به خواسته‌های مردم به شمار می‌آیند و در این صورت نیازی به انقلاب برای رسیدن به اهداف نیست. طبق قاعدتاً اونجا میشه به یه سری تغییرات مشکلات رو حل کرد. اما خب جایی که ضعف‌ها باشه، ساختارها ایراد پیش بشه، بالاخره ممکنه بحث انقلاب ضروری بشه. البته خب میگم باید تو بخش‌های مختلف نارضایتی‌ها باشه که اون رو جلسات پیش راجبش صحبت کردیم. خب وقتی که ما می‌بینیم ساختارها ضعیف، منعطف و استبدادی و نمیتونه در واقع جذب کنه و پاسخگویی بکنه به تقاضاهای اجتماعی و مخالفان، انقلاب و شورش خب ممکن نیستش و میتونه به این سمت بره. ماهیت ساختار سیاسی همچنین در نوع و شکل مخالفت‌ها تاثیر می‌ذاره. ساختارهای دموکراتیک مخالفت‌ها را قانونمند و مسالمت‌آمیز سامان میدن و ساختارهای استبدادی مخالفت‌ها را خشن و انقلابی می‌کنن. خب این وسط اول پایه‌ها و بنیان‌های نظام پهلوی رو تحلیل می‌کنیم و از این منظر آسیب‌های آن رو میگیم و سپس به ارزیابی نیروهای مخالف آن می‌پردازیم. اول میریم سراغ شاه و دربار. ببینید نظام سیاسی پهلوی مثل نظام‌های سلطنتی قبل از خودش در واقع نظام کاملا فردی و بر محور شخص شاه مستواره. به این صورت که هیچ نهاد یا فرد دیگری نمیتونست به عنوان نظر شاه کار رو انجام بده. در واقع این میل به و شخصیت فردی شاهان ایرانی بود که خط مشی سیاسی کشور مشخص می‌کرد. خب این ساختار سیاسی خودمحور در طول تاریخ آسیب‌های زیادی به ایران وارد کرده. رشد، زوال و انحطاط سلسله‌ها و دوره‌های تاریخی در واقع تابع اقتدار، هوش و زیرکی شاهان بوده. در این مثال اگر فردی مثل شاه اسماعیل و شاه عباس در رأس هرم سیاسی قرار می‌گرفت و تکیه بر استقلال فردی خودش میتونست تحولات مثبتی را ایجاد کنه. اما اگر یه پادشاهی ضعیف و بی‌اراده به قدرت میرسید، کشور و نظام سیاسی رو به انحطاط می‌برد و بالاخره از هر طرف در معرض هجوم و فروپاشی قرار می‌گرفت. خب امپراتوری صفویه که زمانی یکی از بزرگترین قدرت‌های نظامی زمان بود، به خاطر بی‌تدبیری و بی‌لیاقتی آخرین شاهانش به جای رسید که در مقابل سپاه کوچک اشرف افغان تسلیم شد. خب فرمانبری افراطی و نبود نهادینگی از مشکلات دیرین و ساختار سیاسی ایران. اما در انقلاب مشروطه تلاش شد تا به جای فرد و شخص شاه نهادهای سیاسی مدرنی مثل مجلس، کابینه اینا بیان روایت ساختار سیاسی ایران رو در دست بگیرن. در واقع انقلاب مشروطه تلاشی بود برای اصلاح ساختار سیاسی و کاهش نقش شاه در فرآیندهای کلان سیاست بوده. خب چون ما جلسات گذشته مفصل راجع به بحث مشروطه و راجع به موانع دیگه صحبت کردیم، حالا دیگه الان نیاز نیست ما مجدداً تکرار مکرر بکنیم و توضیح بدیم که نهاد مشروطه چه هستش و در چه پایه‌های استوار بود. اما همین وضع رو بگیم که در واقع این تلاش‌هایی که صورت به جز مبحث
در واقع پادشاهی‌هایی که وجود داشت دست مشروطه و اینها در واقع تلاش رو برای اینکه قدرت در واقع مستبدانه و شاهان رو تعدیل بکنه. خب حالا بعضی از در واقع روش‌ها اشتباه بود، بعضی‌ها نیم اشتباه بود، بعضی‌ها کاملا اشتباه بود، بعضی‌هاش هم درست بود که حالا ما اینا رو به تفصیل در جلسات پیش راجبشون صحبت کردیم. اما اینا می‌بینیم که روند فردمحوری در دولت محمد رضا پهلوی هم به طور مشخص بعد از کودتای 28 مرداد آغاز میشه. دولت مردان متملق بعد از کودتا به تحریک تمجید از شاه پرداختند. علم العوض الله شاه رو سمیع خدا و مأمور انجام خواسته های او تشبیه کرد. خودش هم چاپکر نوکر محمد رضا میدونست و اقبال در واقع اقبال میاد خودش رو غلام خانزاد اعلیحضرت لقب داده بود. آموزگار ثروت و قدرت کشور را ناشی از نبوغ شاه تلقی میکرد و مسئولیت هم در ترویج و تبلیغ شخصیت استثنایی شاه و نبوغ منحصر به فردش قدم میزد. پس از آن لقب آریامهر برای شاه انتخاب شد تا در کنار القاب دیگری چون اعلیحضرت هامونی و بزرگ ارتشداران و شاهنشاه آریامهر عظمت شاه را به نمایش بگذاره. شاه که علاقه عجیبی به تملق داشت، همه این بزرگنمایی‌ها رو باور می‌کرد تا اینکه به تدریج به خود بزرگی و توهم دچار شد. او خودش رو برخوردار از نبوغ می‌دونست، حتی مدعی شد که رسالتی الهی در پی نجات کشور بر دوش داره و هیچ کس به اندازه او به خداوند نزدیک نیست. و همچنین ادعا کرد که مورد عنایت الهیه. شاه چنان نبوغ خودش رو باور داشت که بارها در تلویزیون‌های مشهور دنیا ظاهر می‌شد و در مورد همه چیز از ذخایر نفتی تا پرورش کودکان جهانیان دنیا هم به اندرز می‌داد. او از تکنولوژی‌های نظامی، اقتصاد، انرژی و علوم هسته‌ای حرف می‌زد و آمریکا و انگلیس و دستور کلی فرگوان رو موعظه می‌کرد و اخلاق اونها رو مکوبش می‌کرد. او انتظار داشت که مردم همه سخنانش رو باور کنند و او رو نه تنها به عنوان رئیس کشور بلکه در مقام مرشد، معلم و مربی معنوی بپذیرند. خب شاه پس از کودتا به تدریج علما و سپس تمام شخصیت‌هایی رو که استقلال نسبی از خودشون نشون می‌دادن حذف کرد. البته من نمی‌دونم این که خودش رو علیه سر خدا می‌دونه انقدر ادعا می‌کنه چرا قانون کاپیتولاسیون رو امضا کنه که حرمت ایرانی شکسته بشه و چرا بند حق توحش رو برای ایرانیان امیر غیرتمند و عزتمند قبول می‌کنه که خارجی‌ها قرار بیان به ما ایرانی رو حق توحش بدن. حالا بحثا زیاده، من نمیخوام خیلی وارد بحث بشن، اما میخوام بگم که بالاخره ایشون هم خودش رو خیلی باور کرده بود. خب می‌بینیم که پس از کودتا به تدریج علما و سپس تمام شخصیت‌هایی رو که استقلال نسبی از خودشون نشون میدن حذف میکنه و به این ترتیب اطرافیان و کارگزاران شاه به افراد نوکرمعاب و چاکرستان تبدیل میشن. در واقع تمام مسئولان و دولت مردان جز پروژرامینگویت و اوامر ملوکانه دیگه هدفی ندارن. هر کسی تلاش میکرد که خواسته‌های شاه رو به بهترین وجه ممکن انجام بده. هویدا نخست وزیر شاه میگفت او چیزی بیش از یک منشی مخصوص نیست. علفبری وزیر خارجه شاه میگفت که او فقط پیام‌آوره و در تمام موارد مهم و غالباً امور کم اهمیت این شخص اعلیحضرتی که دست میگیره. شاه می‌بینیم که در واقع شاه میاد و در واقع تمام امور داخلی و خارجی و تمام علوم ریز و خرد کلان میاد و دخالت میکنه و افرادی هم که هستن با دنگون رقابشین های هستن که فقط بله قربانگو هستن. خب این روان تا اونجا پیش رفت که شاه حتی به گونه‌ای سخن میگفت که دولت ملک اوه. او بارها این کلمات رو تکرار میکرد: نفت من، ارتش من، پول من، درآمدهای من. و به هر حال چنان شاه و دولت یکی شده بودن که ضعف و سستی شاه ضعف دولت و اعتراض علیه شاه و اعتراض علیه کل نظام سیاسی تلقی میشد. خب اما این شخصیت به ظاهر مقتدر به لحاظ روحی متولد و نامطمئن بود. حتی در مراحل حساس حیات سیاسی خودش قادر به تصمیم گیری نبود. او در 25 مرداد زمانی که خبر شکست کودتای مسیری رو شنید
به سرعت با هواپیمای اختصاصی خودش از رامسر به عراق فرار کرد، در حالی که مسئولان به دنبالش بودن. خبر ورود او رو به بغداد و سپس به ایتالیا دریافت کردند. اصلا مسئولین خبر نداشتن این کی بلند شده رفته بغداد، بعدش از اون رفته ایتالیا. خب در اواخر عمر رژیم، زمانی که شاه از این مشکلات آگاه شد، ناتوانی، تردید و تزلزل اون بیش از پیش آشکار شد. کسانی که در اون ماه‌ها رو می‌دیدن در چهره محمد رضا ناامیدی و ترس مشاهده می‌کردند. محمد رضا اون روزها تلاش می‌کرد دیگران رو باعث اعتراض وسیع مردمی بدونه. اون یه وقتای شوروی، یه وقتای غرب، یه وقتای آمریکا رو مثلا به دلیل گران شدن نفتگاه انگلستان و رادیو BBC رو حتی کارگزاران وفادار خودش مقصر جلوه می‌داد، اما هیچگاه نخواست اشتباهات خودش رو بپذیره و بعدش هم بدون رو جبران بکنه. تزلزل و ناامیدی محمد رضا به همه ارکان نظام سرایت کرد، به طوری که سردمداران دولت پهلوی هم در روزهای آخر عملاً درماندان قدم بودند. به همین خاطر هیچ تصمیم واحدی در مقابل جریان انقلاب اتخاذ نشد. ساختار سیاسی پهلوی به گونه‌ای بنا شده بود که با ضعف و فتور شاه رو به انحطاط میرفت و به نابودی رو به کلی نابود میشد. زمانی که این شخصیت پوشالی در 26 دی ماه 1357 از ایران خارج شد، اون به نظام پهلوی هم به سر اومد و دیگه چیزی ازش باقی نموند. خب پس ما می‌بینیم که متاسفانه بجای اینکه اقتدار در شاهان ایرانی ببینیم و در واقع اونها بیان و وظایف خودشون رو درست انجام بدن، البته می‌بینیم که ضعف و سستی خصوصا در پهلوی دوم وجود داره. آقای ونکی عراقی این ثبت شده، حضورتون نگران نباشید. خوش آمدید. بحث بعدی ارتش هست. ببینید محمد رضا مثل پدرش به ارتش و مهمترین رکن قدرت خودش نگاه میکرد. او به این پایه و در چارچوب دکترین جدید آمریکا عملاً حدود 1/3 بودجه کشور را به نیروهای نظامی و خرید تسلیحات اختصاص داد، در حالی که ما هیچ دشمنی هم نداشتیم. به ظاهر همه دوست ما بودن دیگه. خب ببینید شاه به خرید آخرین تجهیزات مدرن و گران قیمت علاقه عجیبی داشت. از اونجا که نگهداری و تعمیر این تجهیزات، حالا راجع به اونا صحبت میکنیم، قرار این چیزی که قرار شما عزیزان رو جدی رو صفحه کنید تو جنبه‌های مختلف پیشرفت‌های انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی رو به نسبت قبل مقایسه بکنید و یک کار علمی زیبا و قشنگ ارائه بدید که انشاءالله در مورد استفاده همه عزیزان هم قرار بگیره. این دیگه کار شما عزیزان، کار تحقیقی و پژوهشی که حتما باید انجام. خب ما می‌بینیم که در واقع خیلی دوست داشت تجهیزات مدرن و گران قیمت تهیه بکنه. خب نگهداری و تعمیر این تجهیزات در ایران میسر نبود. این در واقع زمینه‌ای بود و الان یه درصد از پاسخ شما داده میشه ها. این زمینه‌ای بود برای اینکه هزاران مستشار آمریکایی برای اون منظور بیان به ایران. خب از یه طرف هزینه‌های دولت افزایش پیدا می‌کرد، از طرف دیگه موجبات نارضایتی مردم فراهم می‌شد. شاه در حال این بودجه از این صرف تقویت بنیه نظامی کشور می‌کرد که در اون زمان کشور با هیچ تهدید امنیتی روبرو نبود. دولت ایران به تمام کشورهای منطقه به توافق رسیده بود، با شوروی، با بلوک شرق و با این رابطه گرم و صمیمانه داشت، از حمایت آمریکا و غرب هم برخوردار بود. بنابراین تقویت نیروهای نظامی نمیتونست برای مقابله با تهدید خارجی باشه. اصلا تهدیدی وجود نداشت که بخواد این تجهیزات بخره. برای چی میخره اینا رو؟ ببینید اینا همه دلیل داره. که عرض میکنم جلوتر. موضوعی گفتم، یه اطلاعی من تو گروه فرستادم، یک بار دیگه هم بازرسالش میکنم، فوروردش میکنم برای دوستانی که بعد از این اطلاعی عضو گروه شدن. خب حالا علت چی بوده؟ ببینید به نظر میرسه که تمایلش به تقویت ارتش ریشه در دکترین نیکسون داره که در اون ایران ستون نظامی و عربستان ستون اقتصادی ژاندارمی آمریکا در منطقه رو تشکیل میدادن. یعنی ما عملا ژاندارم آمریکا در منطقه بودیم
عربستان هم ستون اقتصادی ژاندارمی آمریکاست. یعنی با هزینه خودمون واسه آمریکا تسلیحات خریدیم. این نبوده که واسه کشور خودمون باشه که. آمریکا در واقع از این مستعمراتش استفاده میکرد، با پول خودشون تجهیزاتی رو که نیاز داشت میخرید، اسمش هم میشد مال ایرانی، در حالی که اینجوری نبود. نه ببینید، ما الان فرصت نداریم وارد این بحث بشیم چون بحث دامنه داره، اما به همین میزان اکتفا میکنم و انشالله اگر نیاز بود گفتم هر کدوم از عزیزان خواستن که در این زمینه مباحثه بکنیم اعلام بکنم به بنده. خب توی واتساپ تماس گروهی تصویری و صوتی تا هلوش بگیم 7-8 نفر امکانش باشه. عزیزانی که دوست دارن توی این زمینه مباحثه بکنیم اعلام بکنم به بنده. در صورتی که به حد نصاب رسید گروه، ما یک مثلا چه میدونم گروه جداگونه یا تماس جداگونه با این عزیزانی که اعلام آمادگی کردن میگیریم و مباحثه میکنیم توی در این باره خارج از وقت کلاس، که وقت کلاس هم گرفته نشه و خروجیش رو هم انشالله در واقع در اختیار عزیزان میذاریم به عنوان یک کار علمی و کار گروهی که ما در کلاس انجام دادیم. پس عزیزانی که میخوان مباحثه داشته باشن، چون میگم وقت کلاس اجازه نمیده که ما وارد بحث بشیم چون واقعا مباحث دامنه داره، ریشه داره و ما اگه قرار باشه وارد یک بحث بشیم از اصل درس میمونه. پس یک بار دیگه تاکید میکنم عزیزانی که دوست دارن در این زمینه مباحثه داشته باشیم خارج از وقت این کلاسی که داریم اعلام آمادگی بکنن. تعداد به حد نصاب رسید 7 نفر تکمیل شد، بنده یک گروه تشکیل میدم، 7 نفر رو عضو میکنم و مباحثه حالا یا به صورت تصویری یا به صورت صوتی انشالله در واتساپ خواهیم داشت. ولی اینقدر عرض بکنم که الان ما اگر داریم در اطراف خودمون هزینه هم میکنیم بابت امنیت خودمونه. ببینید ما الان مرزهای استراتژیکمون رو از خوزستان و مشهد و چون میدونم مثلا شمال کشور و جنوب کشور و شرق و غرب بردیم به کیلومترها اونورتر و این باعث میشه دسترسی دشمنان به ما نزدیک نشه، که اگر این کار رو نکرده بودیم امروز داعش در تهران بود و ما داشتیم زیر نظر حکومت داعشی زندگی میکردیم و جان و مال نامصادرمون قاعدتاً تحت سلطه بیگانگان میافتاد. حالا میگم خیلی من نمیخوام وارد بحث بشم، الانم فرصتش نیست. دوستانی هم که میخوان انشالله اعلام آمادگی بکنن توی شخصی واتساپ به من پیام بدن تا انشالله اگر به تعداد به حد نصاب رسید من گروه رو تشکیل میدم و مباحثه آزاد انشالله خواهیم داشت. خب ادامه میدم. عزیزانی که صدای بنده رو خوب میشنون عدد 1 رو ارسال بکنن، فعالیت کلاسیشون ثبت بشه. پس اون چیزی که باعث شد ارتش اینقدر تقویت بشه، اینقدر در واقع ما بیایم بودجه عظیمی رو صرف تقویت بنیه نظامی کشور بکنیم در زمان شاه، در واقع ژاندارمی آمریکاست و آمریکا بدون که بخواد 1 ریال خودش هزینه بکنه به جیب من و شما تجهیزات خرید و به ظاهر در اختیار ارتش ایران، اما در باطن در اختیار آمریکاست و این دیگه وارد شد. خب این قضیه نشون میده که چقدر محمد رضا منفعله و در واقع تحت سلطه بیگانگان هستش. خب ما میبینیم که ویژگی های حالا روانشناختی و شخصیتی شاه متزلزل هست و سرشار از عدم اعتماد به نفسه. به همین خاطر تلاش میکرد تا ضعف‌های روانی و روحی خودش رو در پناه ارتشی قدرتمند فراموش کنه. و از یه طرف میدید بله حالا این تجهیزات عاریه که به پول مردم ایران تهیه شده و در اختیار آمریکاست، حالا به صورت عاریه هم ارتش ایران اگه بخواد میتونه استفاده محدودی ازشون بکنه دیگه. خب میدیدیم بالاخره یه قدرت واسش میاره. اون شخصیت متزلزل و سرشار از اعتماد به نفسش رو در قالب پناه حالا یه ارتش قدرتمند به فراموشی میسپرد و براش بالاخره از نظر ذهنی خوب بود دیگه. خب از طرف دیگه نظام هایی که از پایگاه اجتماعی، خب گفتم الان وقتش نیست وارد بحث بشیم دیگه، زمان کلاس گرفته میشه چون ببینید بحث دامنه داره. تو این دوره
خب حالا نظام هایی که از پایگاه اجتماعی و مقبولیت مردمی برخوردار نیستن معمولا تلاش میکردن بیان با تکیه بر ارتش و نیروهای نظامی ضعف مشروعیت خودشون رو جبران بکنن. خب تو این دوره هم ارتش چنین نقشی رو داره ایفا میکنه و تکیه‌گاهی بود که هرگاه نظام دچار بحران میشد به اون پناه ببره. یعنی در واقع از پول خود مردم گرفته بود، تجهیزات خریده بود واسه آمریکایی‌ها، از این طرف هم به صورت عاریه در اختیار ارتش ایرانه، به صورت امانتی که باید خیلی هم حواسش داشته باشن که خراب نشه اموال ژاندارم در واقع آمریکا، و این ژاندارمش باید خیلی حواسش باشه. از این طرف هم میگفت اگر فردا روزی مردم به ضد من بلند شدن بالاخره تجهیزات داشته باشن به خاک خون بکشونمشون. از پول خود مردم تهیه میکرد برای به خاک خون کشیدن همین مردم. ببینید چه سیستمی داره. خب ما میبینیم که پس ارتش ضامن حفظ نظام و جانشین حمایت مردمی که در مواقع ضروری مخالفین داخلی رو سرکوب بکنه. مخالفین خارجی که ما نداشتیم که نظام رو از خطر سقوط نجات بده. در واقع در 28 مرداد 32 و خرداد 1342 این ارتش بود که سلطنت پهلوی رو نجات داد و مخالفان داخلی رو سرکوب کرد. مهمترین ضعف ارتش بزرگ و مدرن دولت پهلوی وابستگی اون به شخص محمد رضا بود. تمام فرماندهان ارتش مستقیما زیر نظر شاه انتخاب می شدن و او خودش حل می کرد و فرماندهان هم فقط مجری عواملش بودن. به همین خاطر در نبود شاه یا بیماری یا تزلزل او ارتش عملا فرو می پاشید. همچنین که ما می بینیم تو اواخر رژیم زمانی که شاه متزلزل و ناتوان نشون میداد ارتش هم ناتوان و درمانده شد، به طوری که عملا با خروج شاه از ایران ارتش هم عملا فرو پاشید و از طرف دیگه بر اساس دکترین آمریکا در دهه 50 دولت ایران به عنوان ژاندارم منطقه‌ای حافظ منافع و امنیت آمریکا در منطقه بود. پس نیازمند ارتش مجهز مدرن برای انجام مأموریت تعیین شده است، مثل مقابله با چریک‌های آزادیبخش خلق در عمان. به هر حال تجربه نظام پهلوی ثابت کرد که نیروهای نظامی نمیتونن دوام بلند مدت نظام سیاسی رو تضمین کنند و بحران مشروعیت نظام سیاسی رو نمیتونیم با تکیه بر نیروهای نظامی برطرف کنیم. خب این یه اشتباه محضه. ببینید هر کسی قراره در واقع در این عالم حکومت درستی داشته باشه باید رضایت عمومی رو به صورت نسبی کسب بکنه، باید مشروعیت مردمی داشته باشه. ببینید الان امیر مؤمنان 20 و چند سال خانه نشین میشه چون مردم نمیخوان سراغشون نمیره، تا خود مردم میان سراغ امیرالمومنین علیه السلام و بهش میگن که ما از تو میخوایم و تکلیف شرعی به گردنتون میگذاریم، که ازت فرمودن حکومت برای من از این کفش پارام هم ارزشش کمتره. کفشی رو که داشتن به دست خودشون میدوختن برای چندین مرتبه که بسیار ساده زیست بودن امیرالمومنین علیه السلام، که فرمودن از این کفش کهنه حکومت برای من بی‌ارزش تره، ولی چون مردم میخوان و تکلیف الهیه من گردن میذارم. پس ببینید هیچ حکومتی در عالم به پشتوانه ارتش و نظام و نمیدونم اینجور چیزا نمیتونه دوام بیاره، دوام بلند مدت. شاید کوتاه مدتی مسکنه باشه اما در بلند مدت همون به سقوطش میانجامن. پس این اشتباه رو هیچ کسی دیگه در عالم انجام نخواهد داد. الان جنگ نرمه و جنگ ایدئولوژیک و چیزای دیگه است که باید عزیزان حواستون باشه تو این جنگ های ایدئولوژیک و جنگ های عقیدتی حواستون رو دست ندید. محمد رضا در گروه بعدی که وجود داره گروه ساواک که این سازمان در سالهای میانی ساواک در سالهای میانی دهه 30 با کمک سازمان جاسوسی آمریکا، سیا، انگلیس و اسرائیل یعنی موساد تأسیس شد. شاه از همون ابتدا تیمور بختیار رو که به خشونت مشهور بود به ریاست اون منصوب کرد و به همین خاطر ساواک از همون ابتدا به یک سازمان مخوف تبدیل شد که با شکنجه، اعدام و ترور مخالفان دولت پهلوی اونها رو مرعوب میکرد. نام ساواک در دهه 40 و 50 لرزه بر اندام مخالفان
دولت پهلوی مینداخت. خب این سازمان در برخورد با گروه‌های سازمان یافته بسیار موفق بود، به گونه‌ای که اغلب احزاب و سازمان‌ها در همون ابتدای راه کشف و منهدم می‌شدن. ساواک تقریبا تمامی گروه‌های چریکی رو در هم کوبید و همین خاطر گروه‌ها نتونستن آسیب چندانی به دولت پهلوی وارد کنند. حوزه نفوذ ساواک محدود به مخالفان مسلح نبود. ماموران ساواک در ادارات، روزنامه‌ها، ارتش و حتی در محافل خصوصی حضور داشتند و اوضاع را کنترل می‌کردند. ساواک چنان رعبی در دلها انداخته بود که مردم حتی در محافل خصوصی هم جرأت اظهار مخالفت با شاه را نداشتند. خب این سازمان در دهه 40 و 50 موفق شد با سرکوب گروه‌های مخالف و دستگیری‌های گسترده نوعی سکوت ترس‌آلود رو در جامعه حاکم کنه و مخالفت‌ها رو خاموش کنه. اما در سالهای پایانی افشای شکنجه‌ها و شیوه‌های وحشیانه ساواک، نظام پهلوی بی‌اعتبار شد و حتی اعتراض محافل حقوق بشر رو هم در آورد که صداشون در اومد. ساواک با گسترش اعتراضات و تظاهرات خیابانی به مخالفت‌های غیر سازمانی رفته توان خودش از دست داد. به هر روز ساواک گرچه تونست برای مدتی کوتاه با ایجاد ترس عمومی عمر رژیم رو اندکی افزایش بده، هرگز موجبات بقای نظام پهلوی ها رو فراهم نکرد. در واقع این ترس به کینه ها و تنفر عمومی از شاه و سلطنت اضافه کرد و سرانجام تومار نظام سلطنتی رو در هم پیچید. ببینید بله، ببین یکی از افتخارات انقلاب ما همینه که تمامی سردمداران ما، تمامی بزرگان ما اهل مبارزه بودن. هیچ کدومشون تو خونهشون نشستن به مردم دستور بدن. حضرت آقا ببینید حتی توی جنگ هم لباس سربازی به تنشون میکنن و بلند میشن در مقدمترین خطها حضور دارن. افتخار ما اینه که رهبران ما، بزرگان ما در واقع اهل عمل هستند و از بدنه نظام جدا نیستن و اینم یکی از افتخارات نظام اسلامی هستش. اما میخوام بگم که کسانی که حالا میان خورده میگیرن به برخی رفتارها در مورد نمیدونم مثلا چه میدونم برخوردهای نظامی که تو کشور میشه، احیانا حالا به صورت سلیقه‌ای یا غیر سلیقه‌ای، صحیح یا غیر صحیح داره انجام میشه، باید بدونن که ساواک حتی زندگی خصوصی افراد رو هم رصد میکرد و افراد رو به خاطر یک برخوردی که برای اونها سوء تفاهم میشد و او توی شخصی خودش داشت انجام میداد میگرفتن و میکشتن. این نبود که بگیرن زندانی بکنن، توهین بکنن، میگرفتن و میکشتن. چطور میکشتن؟ با شکنجه های وسیع. پس چرا کسی نمیاد ضد ساواک هیچ اطلاعیه‌ای بزنه؟ چرا نمیاد حکومت پهلوی رو محکوم بکنه به خاطر کشتارهای وحشیانه‌ای که در مورد جوانان این مرز قم انجام دادن؟ ساواک چقدر جوان رشید این مملکت رو به خاک و خون کشید. اونم نه اینکه بزنه یه تیر خلاص بزنه تمام بکنه، نه، ناخونشون رو کشید، انگشتشون رو قطع کرد، دستشون رو سوزوند، وجودشون رو آتش زد، شکنجه های مختلف کرد. چرا کسی نمیاد ضد حکومت پهلوی این حرفا رو بزنه؟ انسان باید انصاف داشته باشه. چرا کسی نیومد علیه قانون کاپیتولاسیون چیزی رو بنویسه؟ چرا کسی نیومد در مورد بند حق توحش چیزی بنویسه؟ چرا اون کسانی که الان دارن تبلیغ میکنن اینها رو نمیبینند؟ چه دوران نکبتباری بوده زمان محمد رضا بر ایران، چه دوران نکبتباری بوده زمان رضا قلدر بر ایران، چه زمان نکبتی بوده زمان شاهان صفوی یا زمان شاهان قاجار بر ایران. ایران چقدر وسعت سرزمینیش بزرگ بوده و این شاهان بی‌لیاقت اونها رو دادن و رفتند. بحرین رو چه کسی گفت مثل دختری که تو خونه پدرش شوهرش میدیم شوهرش داد؟ خب اینا باید دیده بشه. اگر گذشته درست شناخته نشه، خدماتی که داره الان ارائه میشه دیده نخواهد شد. عزت و اقتداری که جمهوری اسلامی برای ایران و ایرانی عزتمند و سعادتمند به ارمغان آورده دیده نخواهد شد.
احزاب وابسته. ببینید محمد رضا در دهه 30 ظاهراً در طبق الگوی نظام سیاسی آمریکا 2 تا حزب ملیون و مردم رو تأسیس میکنه تا رژیم پهلوی به ظاهر دموکراتیک رو در واقع به مردم معرفی بکنه. خب در رأس حزب ملیون کیه؟ منوچهر اقبال. در رأس حزب مردم کیه؟ اسدالله علم. از نزدیکترین دوستان و یاران صمیمی شاه. خب تأسیس این احزاب بنا به اساسنامه اونها به پیروی از منویات و افکار محمد رضا صورت گرفته. پس از ابتدا آشکاره که این احزاب نمیتونن یه سیاست مستقلی رو در پیش بگیرن. تقلب حزب ملیون در انتخابات مجلس 20 اصلا این حزب رو بی‌اعتبار کرد. خب چرا راجع به اینو نمی‌نویسن؟ به طوری که چندی بعد حزب ایران نوین جایگزین این حزب میشه. خب امیرعباس هویدا، حسن علی منصور از اعضای اصلی حزب جدید محسوب میشن. سرانجام شاه اومد تو سال 54 تصمیم گرفت این 2 تا حزب رو در یه حزب واحد که رستاخیز نامیده شد ادغام بکنه. خب هدف این حزب چی بود؟ یک، جلب رضایت مردم با مشارکت کنترل شده و محدود در حزب، ایجاد امکان حداقلی فعالیت‌های سیاسی بدون اینکه به تغییرات عمده بیانجامه. یعنی اگرم قرار بودی آزادی بدن، یه آزادی کنترل شده در اختیار شاه. سازماندهی و بسیج سیاسی توده‌های متوسط و پایین جامعه با اعطای امتیازات حزبی. مثلا اون توده‌های متوسط و پایین جامعه رو بیان جمع‌بندی بکنن، بیارن تحت کنترل خودشون. خب یه سری امتیازات حزبی بهشون میدادن، از اون طرف در واقع حوزه اختیاراتشون محدود میکردن. خب اینا اگر آزاد میموندن میتونستن بالاخره یه اقداماتی برخلاف حکومت پهلوی ها انجام بدن، اما از این طریق با دادن امتیازات حزبی اینا تحت کنترل در اومدن. اعمال کنترل اجتماعی و برخورد با هر گونه فعالیت سیاسی خارج از حزب، یعنی دیگه مردم اجازه نداشته باشن خارج از چیزی که این حزب میگه حرفی بزنن. کوشش برای آموزش سیاسی مردم در راستای منافع و آرمانهای سلطنت پهلوی، یعنی کار آموزشی میکردن اما در خدمت حکومت پهلوی، نه در خدمت به مردم یا کمک به رشد آگاهی های عمومی. خب به واقع هدف حزب تبدیل نظام پهلوی به دولت فراگیر حزبی بود تا بین دولت و مردم یه نوعی پیوند ایجاد کنه و نظام رو از نبود مشروعیت مردمی رهایی ببخشه. آقا میدیدن مردم با اینا نیستن، میخواستن از این طریق بیان مشروعیت برای خودشون بگن بله مردم ببینید همه حزب در واقع طرفدار این حزب هستن و ما میبینیم که در اساسنامه حزب اعلام شده بود که حزب مهمترین جنبه های سوسیالیسم و سرمایه‌داری رو در هم می‌آمیزه و میان حکومت و مردم پیوندی متقابل برقرار و شاه رو برای به پایان رساندن انقلاب سفید و گشودن دروازه‌های تمدن بزرگ به سوی ایران یاری میکنه. خب به نظر بنیانگذاران حزب شاهنشاه رهبر سیاسی و معنوی جامعه محسوب میشه. یعنی همون کاری رو که شاه میخواست انجام بده و موفق نشده بود در بین مردم با ساواک و رعب و وحشت اینها اتحادی رو برای خودش ایجاد بکنه، از طریق این حزب میخواست این کار رو انجام بده. خب یه سری احزاب و گروه ها رو میخواست با اعطای امتیازات حزبی فریبشون بده، بیار ازشون بالاخره افراد اونها رو هم بگیره، بالاخره اونها نماینده از مردم بدونه و از این طریق میتونه مشروعیتی هرچند پوشالی برای خودش ایجاد بکنه که البته مردم ایران خیلی آگاهتر از این حرف هستن. خب شاه که میخواست به سرعت همه مردم رو به زور به عضویت این حزب در بیاره، بارها کسانی رو که به حزب نمیپیوستن تهدید یا تحقیر میکرد. آقا طرف اختیار داره، دوست داره به حزب بپیونده، دوست نداره نپیونده. اما شاه تحقیر و توهین میکرد. اون گفت کسانی که به حزب نمیپیوندن خائنن، از این رو باید برن زندان یا ایران رو ترک کنن. خب چرا کسی نمیاد بگه شاه گفته اونایی که قبول ندارن ایران ترک کنن برن؟ خب این دیگه شخص اول مملکت این حرفو زده قبل از انقلاب، چرا باید از ایران برن؟ دیگه اشتباه فردی یه شخص نیست. شخص اول یک مملکت که شاه به اصطلاح توی این مملکت
این داره میگه هر کی اومد تو این حزب بیاد، هر کس هم نیومد خوش اومد، یا بره زندان یا از ایران بره. همه مردم ایران حق حیات دارن در این مملکت. کسی نمیتونه حق حیات رو از مردم فهیم ایرانی سلب بکنه. پس به این ترتیب عضویت در حزب عملا برای مردم اجباری بود. مثل قضیه سقیفه در بعد از رحلت پیامبر مکرم اسلام که آقا همه باید بیان تایید بکنن. خب حضرت علی که تایید نمیکرد طناب به گردنش انداختن، کشیدن سمت مسجد، خانمشون مجروح کردن. خب تاریخ چقدر باید تکرار بشه؟ نه اینجوری نیستش. میگم بذارید این مباحث رو، مباحث خوبیه، برای همشون پاسخ هست، اما الان زمانش نیست. ببینید چون این مباحث دامنه داره، ما اگر وارد بشیم باید یه سری مقدمات و مؤخرات گفته بشه تا بحث جا بیفته و بعد ما برسیم به اون نتیجه گیری. به همین خاطر باز هم دارم تکرار میکنم، دوستانی که یک همچین سوالاتی رو دارن و به حق هم هست، وجدانهای آرمانخواهه، به قول رهبر عزیزم تو بیانیه، وجدانهای آرمانخواه همیشه از اون چیزایی که باید و نبایده دارن عذاب میکشن و شما عزیزان وجدان آرمانخواه دارید. پس برای بنده هم طبق نظر مقام معظم رهبری محترمه و میگم اون گروه رو تشکیل میدیم، انشالله دوستان اعلام آمادگی بکنم برای تریبون آزاد و با هم دیگه 7 نفر مباحثه خواهیم کرد. اینم به خاطر محدودیت واتساپ، وگرنه اگه تعداد بیشتری میشد حتما تعداد بیشتری رو وارد میکردیم. خواهش میکنم. خب ما میبینیم که به هیچ موقع به حزب اجازه داده نشد که جدا از دولت و مستقل از اون گسترش پیدا بکنه. دولت حزب رو پیوسته کنترل میکرد. دبیر کل حزب از سمت شاه انتخاب میشد. معمولا شخص نخست وزیر این سمت رو به عهده داشت. اغلب رهبران حزب با ساواک در ارتباط بودن. خب همین امر به بدبینی عمومی نسبت به حزب دامن میزد. به هر حال این حزب به رغم صرف هزینه‌ها و امکانات بسیار موفق تیر دست نبود. خب ناکامی این حزب و احزاب مشابه ریشه در ساختار استبدادی دولت پهلوی داشت، ساختاری که هیچ نیرو و نهاد مستقل رو بر نمیتابید، همه رو مطیع محض خودش میدونست. اصولا حزب سیاسی زمانی میتونه کار ویژه های خودش رو به خوبی انجام بده که مستقل از دولت و با تکیه بر پایگاه مردمی و طبقاتی خودش توسعه پیدا بکنه. اما احزابی که ما نام بردیم بدون پایگاه اجتماعی بودن و ملزم به اطاعت محض از شاه بودن. خب اعضای این حزب نه برای فعالیت سالم سیاسی بلکه برای بهره گیری از امتیازات کلان و سوء استفاده با عضویت اون در می اومدن. یعنی میدیدن بله الان اگر عضو این حزب بشوند، احزاب کوچک دیگر میگم، ما میدن اگه الان عضو این حزب بشن یه سری امتیازات بهشون میدن، یه جاها به رسمیت میشناسنشون، یه سری امتیازات الکی بهشون میدادن. خب اونا میدن در سطح کشوری داره مطرح میشه. بعضی از در واقع سران اینها که احزاب کوچکتری بودن، گروه‌های کوچکتری بودن، میگن از هول حلیم میافتادن تو دیگ. یعنی به خاطر اینکه به یه سری منافع برسن میرفتن عملاً پایان میدادن به حیات سیاسی خودشون. ببینید این سیاست در واقع اعراب و ترساندن و تسمیعی کردن بالاخره اون زمان وجود داشته. خب ما میبینیم که عامل دیگری که در ناکامی این احزاب بود عدم مشروعیت شخص محمد رضا بود. خود سلطنت پهلوی بود. در واقع وقتی رهبران احزاب به شاه دوستی و پیروی از افکار و نیات ملوکانه افتخار می‌کردند، خب این خودش به تنفر مردم دامن میزد. به همین خاطر بود که مردم هیچ موقع از این احزاب استقبال نکردند. ببینیم نقش نفت در اقتصاد سیاسی چگونه بوده. از اوایل قرن 20 نفت یکی از مهمترین عوامل تاثیرگذار بر تحولات سیاسی و اجتماعی ایران بوده. خب از یه طرف اهمیت نفت حساسیت قدرت‌های بین‌المللی رو نسبت به ایران افزایش داد که به استثمار و دخالت‌های بیجای اونها در امور داخلی کشور انجامید و واکنش‌های مثل نهضت ملی رو که قبلا راجع به صحبت کردیم برانگیخت. از طرف دیگه درآمد نفت
تأثیر شگرف بر تحولات و ساختارهای سیاسی و اجتماعی و اقتصادی ایران بر جای گذاشت. در دوران رضاخان نقش نفت در درآمد دولت هنوز اهمیت اساسی پیدا نکرده بود. اما خب ما می‌بینیم با این حال انگلستان برای تثبیت امتیازات خودش رضاخان رو وادار میکنه تا با یک جنجال تبلیغاتی برای کسب و جبهه و پیشگیری از حساسیت نخبگان دینی و سیاسی برای درآمد بیشتر قرارداد دارسی رو لغو کنه و قرارداد 1312 رو امضا بکنه که قبلا راجع بهش صحبت کردیم که به موجب اون در کنار افزایش 30 سال به مدت قرارداد دارسی و افزایش اندک سهم ایران از درآمد نفت، سلطه انگلستان بر صنعت نفت تثبیت و طولانی بشه. خب ببینید این خیانت‌ها رو کسی دیگه بیان نمی‌کنه. میگه اگه گذشته درست شناخته نشه کارهایی که الان داره صورت میگیره کم ارزش جلوه میکنه. سقوط رضاخان مسائل پشت پرده نفت رو آشکار کرد. منافع عظیم دولت انگلستان در کنار بهره اندک دولت ایران، دخالت آشکار شرکت نفت در سرنوشت سیاسی و اقتصادی کشور و ده‌ها امتیاز دیگه، وقتی مردم بعد از کنار رفتن رضاخان فهمیدن، خب این خشم مردم و سیاستمداران ملی و علمای دینی رو برانگیخت که در نتیجه نهضت ملی شدن نفت رو در پی آورد که قبلا راجبش صحبت کردیم که ما می‌بینیم در واقع در طی دوران نهضت ملی به دلیل مخالفت سرسختانه انگلیسی‌ها و همراهی دولت‌های غربی فروش نفت ایران کاملا متوقف میشه و دولت به ناچار استراتژی اقتصاد بدون نفت رو در پیش میگیره که توفیقی هم نداره و نتونست کاهش درآمد نفت اصلا جبران بکنه. اما در صورت تداوم این برنامه شالیده‌های یک اقتصاد قدرتمند بدون تکیه بر درآمد نفتی پیریزی میشد. خب نفت مهمترین مسئله دهه 20 در ایران به شمار میاد که بعد از کودتای 28 مرداد نفت ایران به یک کنسورسیومی از شرکت‌های آمریکایی و انگلیسی و چند شرکت اروپایی واگذار میشه که در پی اون درآمد دولت از محل فروش نفت افزایش پیدا میکنه تا جایی که به تدریج نفت به مهمترین منبع تأمین بودجه دولتی تبدیل میشه و به ظهور دولتی متکی بر درآمد نفت میانجامه. نفت در سالهای 42 تا 57 ما میبینیم که نقش مهمی رو در تجدید بنای استبداد و ظهور دیکتاتوری نظامی محمد رضا ایفا میکنه. پاره از نویسندگان با توجه به همین امر دولت پهلوی رو در این سالها استبداد نفتی یا دولت تحصیلدار تلقی کردن که چنین تحلیلی بر اندیشه‌های خاص از رابطه دولت و نیروهای اجتماعی استواره که بر اساس اون هرچه استقلال سیاسی و اقتصادی دولت‌ها از طبقات و نیروهای اجتماعی بیشتر باشه امکان استبدادی شدن اون بیشتره. پس ما می‌بینیم که بر این بنیاد اگر دولت‌ها از لحاظ اقتصادی و سیاسی وابسته به جامعه باشن نمیتونن در مقابل اون مستبدانه عمل بکنن. بنابراین دولتی که به مالیات ها و حمایت مردم نیازمنده قادر نیست در مقابل اونها شیوه های خشونتبار و سرکوبگرانه رو در پیش بگیره. خب از این منظر یکی از عوامل اصلی استبداد در ایران جنبه فراطبقاتی و فرااجتماعی دولت‌ها و از دیگر سو ناوارستگی اونها از نظر مالی و سیاسی به جامعه مدنی و نیروهای اجتماعی. خب اون چه که در این میان در خور توجه بررسی نقش نفت در استقلال دولت از جامعه و تجدید حیات استبدادی که به خصوص در سالهای 42 تا 57 به اوج خودش رسیده که ما می‌بینیم در این سالها درآمد نفت به سرعت افزایش پیدا میکنه، دولت رو به کلی از مالیات و سایر منابع بی‌نیاز میکنه، از طرفی هر چه بر میزان درآمد نفت افزوده میشه غرور و خودبزرگبینی حاکمان به خصوص شخص شاه و به همراه اون استقلال عمل دولت و شدت استبداد هم افزایش پیدا میکنه. خب به توجه داشته باشیم که تولید و صدور نفت نیازمند به سرمایه گذاری کلان و نیروی کار زیاد نیستش. خب به همین خاطر درآمد نفت درآمدی که تقریبا آسان به دست میاد و مهمتر این که کل مراحل تولید و صادرات در اختیار دولت قرار داره و درآمدش هم مستقیما به دولت میرسه. مشکلی نداره.
دوستان هر کدوم که به هر دلیلی خارج میشن بلافاصله برگردن، مشکل پیش نمیاد. اگر خیلی طولانی بشه فاصله رفت و برگشتتون ممکنه مشکل ایجاد کنه. حالا یه لحظه خارج بشید برگردید مشکل پیش نمیاد، نگران نباشید، حضورتون همچنان برقراره. خب ما میبینیم که باید توجه کنیم که تولید و صدور نفت گفتیم نیازمند به سرمایه‌گذاری کلان و نیروی کار زیاد نیستش، تقریبا آسان به دست میاد، همه مراحل حالا در اختیار دولته و درآمدش مستقیما به دولت میرسه. خب یعنی دولت‌های نفتی بدون اینکه به برنامه‌ریزی دقیق و بلند مدت و سرمایه‌گذاری کلان نیاز داشته باشن، درآمد نسبتاً هنگفتی به دست میارن، درآمدی که مثل مالیات مستقیم از مردم دریافت نمیشه. خب دولت‌ها خودشون در مقابل اون چندان پاسخگو نمیبینن. شاید به همین خاطر هم است که دولت‌های نفتی نتونستن از درآمدهای خودشون برای ایجاد اقتصادی سالم بهره بگیرن و عملاً بخش عمده از این درآمدها داره به هدر میره. خب تأثیر نفت در دولت پهلوی از جهات گوناگون قابل بررسیه. به لحاظ مشروعیت دولت پهلوی بخش عمده‌ای از مشروعیت خودش شد، چه در داخل چه در خارج مرهون درآمد نفت بود نظام پهلوی. خب تو این سالها از نظر اقتصادی و سیاسی به مردم وابسته نبود، بلکه در واقع این مردم و نیروهای اجتماعی بودن که به حمایت‌ها و سرمایه‌های دولت نیاز داشتند. همچنین دولت با تکیه بر درآمد نفت هزینه‌های کلان تبلیغاتی خودش و بودجه احزاب دولتی وابسته رو تامین می‌کرد. در نبود درآمدهای بادآورده نفتی نمیتونیم تصور بکنیم که هزینه جشن‌های بزرگ و مراسم تشریفاتی پرزرق و برق شاهنشاهی چگونه تامین شد. خب تو بعد خارجی هم ایران یکی از کشورهای تعیین کننده قیمت نفت در جهان به شمار میاد. به همین خاطر بخش عمده‌ای از اعتبار بین‌المللی دولت پهلوی ناشی از درآمد نفت بود. گفتم دیگه این تحقیقی که شما عزیزان باید انجام بدید و حالا من یک بار دیگه اطلاعیه رو فوروارد میکنم برای شما که شما ببینید که در واقع مشکلی پیش نیاد، که انشاءالله دوستان بیان تحقیق میکنن تو زمینه‌های مختلف. حالا یکیش هم بحث فناوری و اینا هست دیگه، دوستان تحقیق میکنن انشاءالله حاصل تحقیقات توی کلاس به صورت کنفرانس دوستانی که بخوان نمره در واقع مازاد داشته باشن و کمکشون بکنه برای نمره پایانی، اون عزیزان میان و ارائه میکنن و شما خواهید دید که در همه زمینه‌ها در واقع ایران اسلامی رشد چشمگیر داشته. ما درس رو ادامه بدیم که عقب نیفتیم. سوالات هم گفتم، یکی از دوستان اخیراً برای بنده سوالاتشو فرستادن، در حال بررسی هست، چون من واقعا سرم شلوغه، مباحث دیگه یه مقدار ما سرمون شلوغه، ولی تو اولین فرصت انشالله بررسی میکنم، اگه مشکلی نداشت گروه قرار میدم. خب پس ما باید دقت بکنیم که درآمد نفت، بودجه ارتش، ساواک، هزینه‌های نظامی سرسام‌آور رژیم، خب اینا داره نفت تامینش میکنه. خرید میلیاردها دلار تجهیزات پیشرفته و گران قیمت نظامی، اداره ارتش بزرگ بدون درآمدهای نفتی ممکن نیستش. به هر حال درآمد نفت سبب شده بود که ناکارآمدی واقعی نظام پهلوی و ضعف‌ها و آسیب‌های اون پنهان بمونه و اون دولت رو به ظاهر کارآمد و قدرتمند نشان بده. ببینید خب ما در واقع به خاطر اینکه ژاندارم آمریکا در منطقه بودیم و در واقع ما دست نشانده و گماشته آمریکا بودیم، خب قاعدتاً آمریکا برای اینکه بتونه قدرت نظامی خودش رو در منطقه افزایش بده و هر گونه مخالفتی رو توسط دولت‌های اطراف ایران، توسط کشورهای اطراف ایران به صفر برسونه، خب قاعدتاً در راه تجهیز این نوکر بیجیر مواجب خودش تلاش میکرد. خب هر کاری هم که میخواست بکنه از هزینه خود این مردم در واقع استفاده میکرد و شاه هم به عنوان در واقع نوکر بی اختیار آمریکایی ها این کارها رو انجام میداد و خب قاعدتاً چی از این بهتر که یک دولتی خودش با درآمدهای خودش هر چیزی که میخواد آمریکا میخواد رو تهیه بکنه و در آخر هم هیچ اختیاری از خودش نداشته باشه. خب پس میبینیم که اگر درآمد نفتی رو ما میومدیم از شاه میگرفتیم و عملاً حمایت‌های آمریکا
و جیر مواجب خاری آمریکا رو و یه سری چیزهای دیگه بهش میگشتیم، عملاً حتی قدرت در واقع اداره دربار خودشون هم نداشتن، چه برسه بخوان مملکت رو اداره بکنن. اما بالاخره این درآمد نفتی و اون ژاندارمی منطقه و توسری خوردن از آمریکا عواملی بود برای اینکه در واقع یک قدرت پوشالی رو به شاه القا بکنه و اونم باور بکنه که بالاخره خبریه. خب پس ما باید توجه داشته باشیم که نمیتونیم در واقع حالا علیرغم اینکه ما داریم میگیم، ببینید مثلا شما ببینید طرح اصلاحات روستو که از سال 1340 در ایران به منظور تغییر ساختار مالکیت اجرا درآمد و بر اساس برنامه‌های توسعه سوم، چهارم و پنجم تدوین و به اجرا گذاشته شد، تغییرات اساسی رو به دنبال داشت. خب این برنامه به دلیل تغییر استراتژی آمریکا در قبال کشورهای توسعه نیافته در دهه 50 نیمه تمام گذاشتنش کنار. خب ایجاد زمینه کسب درآمد بالای نفتی از سوی این کشورها هم از زمینه‌های این تغییر بوده. خب باید توجه داشته باشیم که نمیتونیم بازم حالا همه آسیب‌ها و معضلات نظام پهلوی و ماهیت استبدادی رو تنها به مسئله نفت نسبت بدیم. ریشه‌های استبداد در ایران عمیق‌تر از اون بوده که بتونیم اون رو فقط ناشی از تکیه دولت بر درآمد نفت بدونیم. یعنی بخوایم ما بگیم فقط درآمد نفت اومده مثلا این فساد جورشون داده، نه. اما به هر حال در این دوره درآمدهای بادآورده نفت در ایجاد یک غرور کاذب برای سردمداران رژیم پهلوی و جدا کردن اونها از جامعه و نیروهای اجتماعی تاثیر زیادی بر جا گذاشته. یعنی احساس می‌کردن دیگه نیازی به مردم ندارن، بالاخره درآمد نفت هستش، هر جا لازم باشه پول خرج می‌کنیم، هر جا لازم باشه تبلیغ می‌کنیم، چه می‌دونم تبلیغات تجاری میدیم به کشورهای اونور آبی که بیان از اون تبلیغ بکنن، بگن این چقدر به به چقدر خوبه و چقدر قدرتمنده. خب یکی از آسیب‌های تکیه بر درآمد نفت تأثیر نوسانات قیمت نفت بر اقتصاد و سیاست کشورهای نفتی. خب دولت پهلوی هم با اتکا به درآمد نفت خودش رو تابع نوسانات قیمت این کالا در بازار جهانی قرار داد و به این ترتیب موقعیت خودش رو متزلزل کرد که هر بحرانی که در قیمت نفت روی میداد موجب بحران و بی‌ثباتی در حکومت پهلوی میشد. ببینید آمریکایی‌ها که این همه ژاندارم خودشون رو در واقع تقویت میکردن، در قبال در واقع مشکلاتی که برای در واقع نوکر خودشون هم به وجود می اومد هیچ کاری انجام نمیدادن. یعنی در تحولات جهانی دیگه نمیادن پشتش رو بگیرن و عملا رهاش میکردن. خب ببینید ما میبینیم که دولت پهلوی با اتکا به درآمد نفت خودش رو تابع نوسانات این قیمت در بازارهای جهانی قرار داد، موقعیت خودش رو متزلزل کرد و هر بحرانی هم که گفتیم در قیمت نفت اتفاق میافتاد باعث بی‌ثباتی حکومت پهلوی میشد. مثلا تو سال 55 با کاهش قیمت و تقاضای جهانی نفت، معضلات و مسائل دولت پهلوی هم افزایش پیدا کرد. بحث بعدی باستانگرایی ناسیونالیستی شاهنشاهیه. خب محمد رضا هم مثل پدرش ناسیونالیسم شاهنشاهی رو به عنوان ایدئولوژی مشروعیت بخش نظام خودش انتخاب کرده بود. یکی از ویژگی‌های این ایدئولوژی تأکید بر تاریخ و فرهنگ باستانی ایران به خصوص دوره هخامنشی و بی‌اعتنایی به فرهنگ و تاریخ اسلامی ایران بود. خب حالا این هم باعث شد مردم بهش بی‌اعتنا بشن و بیگانگی بیشتر بین دولت و ملت وجود. ببینید ایرانیان پاک نهاد مذهب در خونشون هست و ریشه در وجودشون داره، به همین خاطر نمیشه این از اینا جدا کرد. خب یکی از اشتباهات هم رضاخان و هم محمد رضا این بود که میخواستن این بعد مذهبی رو از جامعه بگیرن که اون در قالب غیرت‌زدایی و حیازدایی در واقع رضاخان این کار رو میکرد و این یکی هم در قالب جیر مواجب خاری در واقع بیگانگان و مباحث دیگری که وجود داشت. خب پس ببینید ما میبینیم که در واقع ناسیونالیسم شاهنشاهی با واقعیت‌های جامعه ایران سازگار نبوده و نمیتونست پیوند محکمی بین دولت و ملت ایجاد بکنه. خب تو این ایدئولوژی دو تا نکته بارز وجود داشته. اول تأکیدی که بر سلطنت
در واقع و شخص شاه داره به عنوان موجودی مقدس علیه بالله که اون رو یک موجود مقدس میدونست. دوم تحقیر ارزش‌ها و نهادهای مذهبی جامعه. خب دولت پهلوی تلاش میکرد تا بر اساس این دو تا ویژگی فرهنگ باستانی ایران رو بازسازی بکنه. در این ایدئولوژی شاه تنها حافظ بقا و دوام دولت، تکیهگاه قلبی مردم و العیاذ بالله خدا ما رو ببخش سایه خدا تلقی میشد. خب این چه دیدگاهی آخه؟ اوج ظهور این ناسیونالیسم رو میتونیم در جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی ایرانی مشاهده کنیم. خب این جشن‌ها در نهایت در واقع میبینیم که در نهایت در واقع تشریفات و ابتذال و پوشش گسترده خبری جهانی و با حضور بسیاری از سران کشورهای جهان با صرف صدها میلیون دلار هزینه در زمانی برگزار میشد که قحطی و گرسنگی بخش‌هایی از کشور رو فرا گرفته بود. در بسیاری از مناطق مردم از تأمین احتیاجات اولیه خودشون ناتوان بودند. خب کسایی که الان میان گیر میدن به مراسم ابا عبدالله میگن چرا پول این خرج فقرا نمی‌کنید، چرا نمیرن به جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی گیر بدن که چرا این میلیون ها دلار رو خرج مردم فقیر مملکت نمی‌کردن؟ ببینید حرف ها خیلی زیاده، در حالی که هزینه همین حیات رو، هزینه همین مراسمات رو دارن همین مردم فقیر خودشون تامین میکنن. بیشتر جاها کمک های مؤمنانه‌ای که جمهوری اسلامی باب کرده داره به دست همین فقرا میرسه. پس ببینید اینجوری نیستش. ما متاسفانه میگم اگر گذشته درست شناخته نشه خیلی چیزها جاشون با هم عوض میشه، خیلی چیزها دیده نمیشه. کسانی که خودشون رو طرفدار حکومت پهلوی میدونن، طرفدار حکومت‌های غربی میدونن، خب بیان جواب بدن چرا زمانی که قحطی و گرسنگی بخشایی از کشور رو فرا گرفته جشن‌های مبتذل و تشریفاتی و پوچ شاهنشاهی رو با صرف میلیون‌ها دلار هزینه اونم هر سال دارن برگزار میکنن؟ آخرین بروز رسمی ایدئولوژی شاهنشاهی تغییر تقویم ایران از هجری شمسی به شاهنشاهی بود که در اواخر سال 54 اعلام شد که از سال بعد تقویم شاهنشاهی جایگزین تقویم موجود میشه. خب تقویم جدید در اساس تاریخ فرضی 2500 سال سلطنت در ایران و با احتساب سالهای سلطنت محمد رضا شاه ساخته شده بود. بنابراین سال 55 تا 2535 اعلام شد. اما مردم هیچ موقع از اون استقبال نکردن، عملا اون رو به تمسخر گرفتن تا اونجا که پس از کمتر از 2 سال شاه مجبور شد این تقویم ساختگی رو کنار بذاره. 2535 کیه؟ تو که سال 57 به حکومت به درک واصل شد. خب این تقویم ساختگی خود شاه فهمید آقا باید بذارتش کنار. در هر حال ایدئولوژی شاهنشاهی نه تنها نتونست خلای مشروعیت نظام پهلوی رو پر کنه، بلکه بر بحران مشروعیتش افزود. از طرف دیگه بیگانگی مردم و دولت رو هم عمیق‌تر کرد. اجازه بدید چشم اگر امکانش بود من ببینم چقدر از درس باقی مونده برای این جلسه. اگر امکانش بود 1 ساعتش میکنیم، مشکل نداره. بحث بعدی وابستگی به آمریکاست. ببینید یکی دیگر از پایه‌های رژیم پهلوی وابستگی به آمریکا بود. محمد رضا شاه که در شهریور 1320 به لطف کشورهای اشغالگر به خصوص انگلستان به قدرت رسیده بود، از همون سالهای آغازین سلطنت در صدد جلب حمایت آمریکا برآمد. اما دولت مردان آمریکا چندان تمایلی به دخالت در امور داخلی ایران نداشتند، چون عمده توجه آنها به ژاپن و اروپای غربی بود. گفتن ما میگیم که داریم، این هستش، کاری هم باش نداریم. هر موقع بخوایم تسلیحاتمون دستش امانته، هر موقع بخوایم حق توحش ازشون بگیریم، هر موقع بخوایم قانون کاپیتولاسیون اجرا میکنیم، نیروامون هر موقع بخوایم میکشیم بیرون. خب با ایران که مشکلی ندارن. پس ببینید رفتن سراغ عمده توجهشون بیان ژاپن و اروپای غربی. خب ایران حوزه سنتی نفوذ بریتانیا تلقی میشد. در اواخر دهه 20 با آغاز جنگ سرد بین شوروی و آمریکا
و با توجه به موقعیت استراتژیک ایران در همسایگی شوروی و منطقه خاورمیانه، به تدریج ایران به یکی از کانونهای اصلی سیاست خارجی آمریکا تبدیل شد. خب در جنبش ملی شدن نفت آمریکا ابتدا موضع بی‌طرفانه گرفت و یه موقع‌هایی هم جانبدارانه عمل کرد، اما سرانجام به مخالفت با دولت ملی پرداخت. خب آمریکا اصولاً با ملی شدن نفت ایران و استقلال عملی این کشور در تولید و فروش نفت موافق نبود، چون تحقق این امر میتونست الگویی برای سایر کشورهای جهان سوم بشه، منافع شرکت‌های نفتی آمریکایی رو به خطر بندازه. خب ترس آمریکا از نفوذ شوروی عامل دیگری بود که این کشور رو به مخالفت با مصدق سوق داد، تا اینکه سرانجام آمریکا با دخالت مستقیم و طراحی کودتای 28 مرداد مصدق و دولت ملی رو براندازی کرد و شاه که از ترس فراری شده بود به قدرت برگشت. خب پس از کودتا علاوه بر اینکه شرکت‌های نفتی آمریکایی در قرارداد کنسرسیوم 40% از سهم تولید نفت ایران رو به دست آوردن، دولت ایران هم در حوزه نفوذ آمریکا قرار گرفت. خب در تمامی سالهای پس از کودتا تا انقلاب اسلامی آمریکایی‌ها برای تقویت دولت پهلوی از هیچ کمکی فروگذار نکردند. کمک‌های آمریکا از همون ماه‌های اول حکومت زاهدی به ایران سرازیر شد. اونا شاه رو در ایجاد ساواک، تقویت ارتش و شهربانی یاری کردند. در سال 1337 طبق پیمان دو جانبه‌ای که بین ایران و آمریکا به امضا رسید، آمریکا دفاع از ایران رو در مقابل تجاوز کشورهای سوسیالیستی بر عهده گرفت و با پیوستن ایران به پیمان سنتو، دولت ایران عملاً به جرگه کشورهای بلوک غرب وارد شد. خب انتخاب امینی طبق خواست اونها و برای اصلاح ساختار سیاسی کشور صورت گرفت، اما اصلاحات بر اساس دکترین جدید آمریکا در مورد کشورهای اقماری بود. خب با ناکامی امینی و تعهد شاه برای انجام اصلاحات مورد نظر آمریکایی‌ها، امینی برکنار شد. شاه از اون پس با حمایت آمریکا قدرت مطلق رو در دست گرفت و افراد مطیع خودش رو به مناصب حساسی سیاسی گماشت. خب طی سالهای 42 تا 57 رابطه شاه و دولت مردان آمریکا در بهترین حد ممکن بود. خب شاه به اتکای حمایت آمریکا دیکتاتوری سلطنتی خودش رو بنا گذاشت و برنامه‌های بلند پروازانش رو به اجرا درآورد. در اواخر دهه 1340 وقتی که نیکسون تو آمریکا سر کار میاد، شاه به ژاندارمی منطقه خلیج فارس برگزیده میشه و مسئولیت پیدا میکنه منافع آمریکا رو در این منطقه تضمین کنه. آقا شاه یه مملکت چرا باید تضمین کننده منافع یک کشور دیگه تو منطقه باشه؟ این باید به فکر تأمین منافع مملکت خودش باشه. اونایی که میگن هرچند ما جنگمون نیابتی شده، هرچند ما مرزهای استراتژیکمون رو جابجا کردیم، اونایی که میگن چرا میبریم مثلا تو کشور اطراف خرج میکنی؟ خب شاه چرا باید بیاد مملکت خودش رو رها بکنه ژاندارم آمریکا بشه؟ آمریکا با ما چه ارتباطی داره که بیاد حامی منافع آمریکا توی منطقه بشه؟ پس ببینید وقتی که نیکسون میاد سر کار، هزاران مستشار آمریکایی وارد ایران میشن تا بیان ارتش ایران رو تو انجام تعهدات جدید شدن. در واقع اینا ناظر بودن. وقتی یه نفر سرکارگر میشه یه سری ناظر میفرسته دیگه. خب این مستشارانی که اومده بودن حق توحش میگرفتن، قانون کاپیتولاسیون در موردشون اجرا میشد، ما حق محاکمه هیچ کدومشون رو نداشتیم. خب این یعنی که اینها به عنوان کارفرمای ما اومدن، اینا به عنوان بزرگتر ما اومدن، اینا اومدن نظارت بکنن رو کارهایی که به صورت نیابتی سپرده شده. چرا پول مردم ایران رو خرج آمریکایی‌ها میکرد؟ یه جواب بده دیگه. اگر ما داریم از مظلومین دفاع میکنیم، بعضی از صدای داد و بیدادشون فریادشون بلنده، اما همین محمد رضا پول ما رو خرج قلدرها و مستکبرها میکرد. چرا کسی صداش در نمیاد؟ چرا کسی این حرفا رو نمیزنه؟ این مستشارای آمریکایی تو ایران چیکار میکردن با اختیارات تام؟ خب ایران تو این سالها مهمترین مشتری سلاح‌های آمریکایی بود، تا جایی که بیش از نصف صادرات اسلحه آمریکا رو دریافت میکرد. از این طریق میلیاردها دلار از سرمایه‌های ایران نصیب آمریکا میشد.
بعد تازه اینا هم مال خود ایران نبود، اجناس عاریه آمریکا در دست ایران بود، با پول خود ایرانیان می‌خرید و ایرانی‌ها هیچ سهمی درش نداشتن، چون مستشاران آمریکایی به عنوان سرناظران اومده بودن و امور رو به دست گرفته بودن. تو سالهای 42 تا 57 می‌بینیم که شاه به اتکای حمایت آمریکا و درآمدهای نفت دولت خودکامه‌ای رو به وجود میاره که کاملا مستقل از جامعه و طبقات اجتماعی بود و به حمایت خارجی بیش از مردم خودش چشم امید داشت. پس بی تردید اگر آمریکایی از شاه حمایت نمی‌کردن، پرونده پادشاهیش تو همون سالهای نهضت ملی بسته شده بود، یا اینکه اصلا به عنوان یه پادشاه ضعیف به حیات سیاسی خودش ادامه میداد، یعنی هیچ کاری نمیتونست انجام بده. خب شاه تو سالهای حکومت خودش به خاطر حمایت دولت مردان آمریکا بیشتر از مردم خودش، شاه و دولت آمریکا فراتر از رابطه دو تا دولت دوست بود. شاه در پیوند با دولت مردان آمریکا اعتماد به نفس لازم به دست می آورد، سلطنت خودش رو در پیوند با این کشور تضمین شده میدید. همون اشتباهی که برخی دولت مردان ما کردن. ببینید حضرت آقا خیلی صریح تو بیانیه فرمودن در مورد آمریکا هیچ گونه رابطه متصور نیست، چون دلسوز ما نیستن. این اقتدار رو در کلام رهبری بزرگوار ببینید، این از همپاشیدگی و انزوا و این توسری خوردن رو هم از شاه ببینید در مورد آمریکا. خب اینا رو با هم مقایسه کنید، می‌بینید که بزرگترین خیانت ها رو محمد رضا در حق مردمش، در حق ایران عزیز انجام داده. از دیدگاه مردم به طوری بود که او از عوامل وابسته به آمریکا محسوب میشد. تمام بخش‌های آگاه سیاسی در ایران شاه رو از ابزارهای سیاسی آمریکا می‌دونستند و این در حالی بود که او هرگز تلاش نکرد به گونه‌ای حرکت بکنه تا از این اتهام برکنار بشه. آقا چرا خودش از این اتهام برکنار نکرد؟ وابستگی شاه به آمریکا از عوامل اصلی تنفر مردم از دولتش بود. خب خواست استقلال که از شعارهای عمده مردم در انقلاب بود در واکنش به وابستگی دولت پهلوی مطرح شد. در واپسین سالهای عمر رژیم پهلوی حوادثی روی داد که ضعف‌های این رژیم وابسته رو بیشتر از پیش آشکار کرد. پیروزی کارتر در انتخابات ریاست جمهوری شاه رو نسبت به ادامه حمایت آمریکا نگران کرد. خب کارتر تو تبلیغات خودش از حقوق بشر و محدود کردن فروش تسلیحات و حمایت نکردن از رژیم‌های دیکتاتوری حرف زده بود. قبلا جزئی صحبت کردیم. خب شاه احساس می‌کرد که روی سخن رئیس جمهور جدید به اوه. خب ظاهراً شاه سیاست فضای باز رو برای خوشنودی سیاستمداران جدید آمریکا آغاز کرد. یعنی همه چیش وابسته به آمریکا بود. مثل بعضیا که میگفتن آقا آب خوردن مردم هم به آمریکا ربط داره. یه عده غفلت زده داخلی هم ممکنه حرفای سطحی غاز هم بزنن. رهبر عزیزمون به درستی تو بیانیه اعلام کردن. اینه که میگم بیانیه اهمیت داره. اینه که من یه نمره ویژه برای بیانیه گام دوم گذاشتم. شاید اگه بیانیه رو بفهمیم کل موضوع انقلاب رو فهمیدیم. خب شاه سیاست فضای باز رو برای خوشنودی سیاستمداران جدید شروع کرد، اما بعد از اینکه متوجه شد بابا آمریکا همچنان داره ازش حمایت میکنه، اصلا گذاشتش کنار، برداشتش. تو اوج بحران و انقلاب در ایران تردید و تزلزل آمریکا در حمایت صریح از شاه او رو بیش از پیش ناامید کرد. اعتماد به نفس رو ازش گرفت، در مواجهه با بحران رو ناتوان کرد. خب شاه فکر میکرد که غرب آمریکا دیگه اون رو نمیخواد، به همین خاطر هر کوششی برای حفظ قدرت خودش بی‌فایده میدونست. خب شما ببینید که به هر رو وابستگی به آمریکا حمایت روانی و بین‌المللی لازم رو برای شاه و دولت مردانش پدید آورد، اما اونها رو در نزد مردم بی‌اعتبار کرد. مشروعیت مردمی رژیم از بین رفت. به یقین اگر دولت پهلوی می‌کوشید تا به جای جلب حمایت آمریکا
پشتیبانی مردم خودشو به دست بیاره استحکام بیشتری پیدا میکرد. خب انشالله الان 13 و 12 دقیقه است، انشالله 14 و 12 دقیقه مجددا کلاس رو ادامه خواهیم داد. دوستانی که متوجه شدن انشالله 13 و 12 دقیقه برخواهیم گشت، عدد 2 رو ارسال بکنن و در کلاس بمانند. لطفا دوستان بازم دارم تاکید میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام مجدد خدمت همه عزیزان به حضور قبولی طاعت عباداتتون. خب به ارسال عدد 1 حضورتون رو اعلام بکنید تا بریم برای ادامه مبحث درسی. ما می‌بینیم که خب گفتیم که بالاخره وابستگی که به آمریکا وجود داشته یکی از اون دلایلی بود که در واقع شاه باعث شد بین مردم بی‌اعتبار بشه. نکته بعدی اوضاع اقتصادی ایران در سالهای 1332 تا 1357 هست. ببینید ما گذشته رو باید به خوبی بشناسیم دیگه. ببینید اوضاع ایران در پس از کودتای 28 مرداد با برداشته شدن تحریم‌های در واقع خرید نفت ایران از سوی شرکت‌های آمریکایی و انگلیسی که خرید نفت در جهان رو در انحصار خودشون داشتن و استرداد 11 تن طلای مورد مطالبه ایران از سوی شوروی، اقتصاد ایران را از رکود خارج کرد و در سال 1334 برنامه 7 ساله دوم که در سازمان برنامه بودجه و با مشاوره متخصصان خارجی تدوین شده بود به اجرا درآمد و این در حالی بود که نفت منبع اصلی درآمد و سرمایه‌گذاری کشور به شمار می‌آمد. اما در حالی که بیشتر مردم در بخش کشاورزی شاغل بودند، این بخش چندان توجهی نشد. از طرف دیگه فساد مدیران و افزایش بی‌رویه واردات بخش عظیمی از سرمایه‌های موجود رو هدر می‌داد. خب به گونه‌ای که میزان کل هزینه‌های واقعی برنامه دوم از میزان کمک‌های خارجی کمتر بود. گویا اصلاً درآمد نفت در کار نبوده. ببینید خب فساد، سوء مدیریت اینا آفت اصلی اقتصاد ایران در این دوره بوده که در نهایت در اواخر دهه 30 موجبات بحران رو فراهم میاره و علت اصلی تن دادن به امینی در واقع تن دادن امینی به اجرای دکترین روسو در جلوگیری از انقلاب کمونیستی هستش که میبایست اصلاحات انجام میگرفت که حالا مختصری اون رو توضیح خواهیم داد. و همین خاطر شاه به ناچار به حکومت امینی تن داد تا شاید اصلاحات رو بتونه این اوضاع رو بهبود بده. خب پس ما می‌بینیم که برنامه‌ها و اصلاحاتی که در این دوره در ایران آغاز میشه با خواست و هدایت آمریکایی‌ها صورت میگیره و در این زمان به دلیل جنگ سرد و رقابت شدید بین شرق و غرب دولت آمریکا تلاش میکرد تا از پیوستن کشورهای جهان سوم به بلوک شرق کنه. از اونجا که فقر و مشکلات اقتصادی عامل اصلی گرایش جهان سوم به سوسیالیسم تلقی میشد، بنابراین این کشورها باید از فقر رها میشدن تا به دام تبلیغات بلوک شرق نیفتن. خب در ایران هم همین سیاست دنبال شد، یعنی در واقع یک سیاست آمریکایی بوده و یک سیاست خارجی بوده. دوستانی که براشون اکو میشه لطف کنن یه بار خارج هم وارد شن، اگه نمیشه از دستگاه دیگری استفاده بکنن به عنوان دستگاه جایگزین. پس میبینیم که این رهایی از فقر برای این هست که کشورهای مثل ایران به دام تبلیغات بلوک شرق نیفتن. خب همین سیاست دنبال میشه. به خصوص موقعیت استراتژیک ایران بسیار حیاتی بوده و آمریکا اصلا دوست نداشته که ایران در کشورهای زمره کشورهای بلوک شرق باشه. اصلا چشم دیدن اینو نداشت که ایران بره جزء بلوک شرق. خب به لحاظ نظری سیاست‌های توسعه‌ای در این دوره تحت تاثیر اندیشه‌های روسو نظریه پرداز توسعه و سیاستمدار آمریکایی قرار داشت. خب اون معتقد بود که برای رسیدن به توسعه باید ساختار سنتی جامعه رو دگرگون کرد.
خب در ایران به این نتیجه رسیدن که ساختار شیوه تولید و مالکیت کشاورزی روستایی ایران باید متحول بشه. به همین دلیل هدف اصلی اصلاحات ارضی تغییر شیوه مالکیت سنتی بود. خب در هم شکستن ساختارهای سنتی جامعه ایران بدون توجه به پیامدهای اجتماعی و سیاسی اون از ویژگی‌های برنامه‌های توسعه این دوره بود. به هر حال در دوره امینی اصلاحات ارضی به منظور تغییر ساختار مالکیت و احیانا جلب رضایت کشاورزان آغاز شد، اما در عمل چندان موفقیتی در پی نداشت. خب این برنامه نتونست از بی‌عدالتی‌ها و ازدیاد فاصله طبقاتی در روستاها جلوگیری بکنه و حتی موجب رکود بخش کشاورزی هم شد. از سال 1342 با تبلیغات پرهیاهوی رژیم سلسله برنامه‌های 5 ساله اقتصادی آغاز میشه و در سال 52 قیمت‌های جهانی نفت به 4 برابر افزایش پیدا میکنه. خب این امر سرمایه عظیمی رو در اختیار ایران قرار میده و به طوری که در این سالها درآمد سالیانه دولت از نفت به حدود 20 میلیارد دلار میرسه. خب به خاطر همین هم در برنامه پنجم با اهدافی بسیار بلند پروازانه و با پیشبینی رشد 25% میان تدوینش میکنن. البته بگم ما یه سیاست‌های مثلا همین سیاست اصلاحات ارضی، خب اینا در واقع اصلاحاتی بوده که حالا بعضا مشکلات شرعی هم داشته. بالاخره زمین رو که به زور از یه نفر میگرفتن مثلا به حالا شخصی به صورت اقساط بلند مدت مثلا میفروختن، خب شاید اون شخص راضی نباشن، بالاخره خب همینها الان هم دامنش ادامه داره. هنوز هم افرادی هستن ورثه‌ای هستن که خب حالا از اون زمان اصلاحات ارضی بوده زمین‌ها رو تقسیم کردن، الان رسیدن به که آقا در نظر شرعی مثلا اون تصرف مثلا ممکن ایراد داشته باشه مثلا. خب به هزاران مشکل افتادن، بالاخره مشکلاتی به وجود اومده. پس ببینید این نیست که فقط یه طرحی اجرا بشه بعد دیگه شرعیات درش دیده نشود و خیلی چیزای دیگه. اما از طرفی اگر یه طرحی باشه که علاوه بر حالا بحث شرعیات بیاد از زندگی مردم رو هم مختل بکنه، خب قاعدتاً ایران و ایرانیین رو بر نمیتابه. به همین خاطر ما می‌بینیم که در این زمان اگر احیانا حالا رفاهی هم وجود داره، سر این نیست که حالا شاه اومده و مثلا خیلی خوب مدیریت کرد، نه خیر، بالاخره سردمداران آمریکایی صلاح نمی‌بینن، چون اگه ایران از دستشون بره بسیاری از منابع از دستشون خواهد رفت. وقتی شما می‌خوای یه منطقه بزرگتری رو به دست بیاری، حاضری چند درصدش رو خرج بکنی هر چند اون مبالغ هنگفت باشه که بتونی سود بالاتری رو به دست بیاری. خب آمریکایی ها اومدن در واقع سیاستی رو دارن اجرا میکنن که ایران به بلوک شرق نپیونده، چون اگر بره اونجا دیگه نمیتونه جمعش بکنه، دیگه تمام این منابع از دستش میره. پس ببینید یه درصدی هر چند بسیار هنگفته خرج میکنه تا ایران زیر سلطه خودش باقی بمونه و بتونه چندین برابر اون رو در بیاره از این. اونم حکومت دست نشانده و بی اراده و بی اختیار مثل حکومت محمد رضا. به راحتی دارن چیز میکنن، بعد تو این زمان قیمت‌های جهانی نفت به 4 برابر افزایش پیدا میکنه. خب این سرمایه عظیمی رو در اختیار ایران قرار میده. گفتیم به حدود 20 میلیارد دلار میرسه درآمد سالیانه. خب مسلمه که در واقع ما به صورت ظاهری چیزی میبینیم که بله میگیم خب خیلی سطح مثلا رفاه اجتماعی، اما اصل ماجرا چیه؟ ببینید افزایش هزینه‌های نظامی، سرمایه‌گذاری تو خارج از کشور به صورت خرید سهام شرکت‌ها، ایجاد طرح‌های عظیمی مثل نیروگاه هسته‌ای، خب این از برنامه‌های دولت تو این سال‌ها بوده. خب در این زمان شاه مغرورانه رسیدن به دروازه‌های تمدن بزرگ رو در آینده نزدیک نوید میداد. واردات هم به شدت افزایش پیدا کرده به طوری که هزاران کامیون و کشتی در بنادر و گمرکات ورودی کشور منتظر تخلیه بار یا ورود به داخل کشور بودند. اما از سال 54 با کاهش قیمت نفت اقتصاد ایران با بحران روبرو میشه. دولت برای تأمین بودجه برنامه‌ها و طرح‌های اقتصادی
که بر اساس قیمت‌های سال 52 تنظیم کرده بود دچار مشکلات زیادی میشه. در واقع وابسته شدن اقتصاد ایران به درآمد نفت اون رو تابع نوسانات شدید قیمت نفت کرده بود. هر بحران در قیمت جهانی نفت اقتصاد و دولت ایران رو هم با بحران روبرو میکرد. خب ما میبینیم که بله حکومت شاهنشاهی خب یه جاهایی هم مغرور میشه به خودش، من درآمد نفت هم داره میتونست خیلی کارا رو بکنه، اما همین که فروکش میکنه دیگه خبری از حمایت اربابانش نیست. اونجایی که به نفعشونه و میخوان ایران مستعمرهشون باشه، از زیر استعمارشون خارج نشه، پول براش خرج میکنن، اما جایی که داره به زمین میخوره رهاش میکنن. خب اصلا خصوصیت آمریکایی هاست، خصوصیت دولت های آمریکاییه که افراد رو وقتی که به نفعشونه براش خرج میکنن، وقتی که دیگه نفعی براشون نداشته باشه رهاش میکنن. و این سیاست خبیث استعمار هست که متاسفانه محمد رضا قنده و افراد دیگه پادشاهان دیگه این رو ابدا درک نکردن. روی اعتماد به انگلیسی ها به آمریکایی ها و به استعمارگران خیلی حساب کردن. میگم مثل برخی غفلت زده های داخلی که الان هم برخی ها ریشه هاشون هنوز وجود داره که انشالله ریشه همه این افراد، اونهایی که غیر قابل هدایتن کنده بشه و اونهایی که قابل هدایت هستن انشالله خدا هدایتشون میکنه. در مورد غفلت زدگان داخلی دارم عرض میکنم که متاسفانه اینها خاصی یا ناخواسته طبق نظر حکیمانی مقام معظم رهبری مجدد العالی اینها به صورت ناآگاهانه دارن تداوم سیاست‌های دولت‌های استعماری در ایران رقم میزنن. خب شما ببینید که این زمان تورم و افزایش قیمت‌ها از تبعات بحران اقتصادی بود. خب دولت برای مهار تورم یه سیاست‌هایی را اتخاذ کرد، از جمله مبارزه با گرانفروشی در دستور کار قرار گرفت. اما خب این امر نارضایتی‌های بخش‌های متوسط بازار رو برانگیخت. بسیاری از کسبه خرد و تجار از اقدامات دولت که اون رو پوششی برای فساد موجود می‌دونستن ناراضی شدن. آقا خب قیمت بالا رفته، خب اون کسبه بیچاره باید این درآمد رو در بیاره. وقتی داره منابع رو گران میخره خب مسلماً سود طبیعی و عادی خودش رو هم بگیره، خب قاعدتاً گرون نشون میده دیگه. خب این اعتراضاتی رو به دست میاره. باید بازار کنترل بشه، نه اینکه حالا به نفع مصرف کنه، نه اینکه به نفع تولید کنه، نه به نفع افراد دیگه. باید بازار به تعادل برسه. ما نمیتونیم که یک تنه این کار رو انجام بدیم، که نمیتونیم یه طرفه به قاضی بریم، حقوق قاضی هر کی یه طرفه بره راضی میاد بیرون دیگه و خودش فقط راضیه. خب پس ما میبینیم که تو این زمان نارضایتی های از بازار بلند میشه. بسیاری از کسبه خرد و تجار از اقدامات دولت ناراضی هستند. رشد بی‌رویه قیمت مسکن، اجاره بها، آقا چرا اینا بیان نمیشه الان؟ خب اینا تو زمان محمد رضایی که بعضیا سنگش رو متاسفانه به سینه میزنن اینا اتفاق افتاده. چرا نمیان اینا رو بیان میکنن؟ چرا این حقایق تاریخی رو کتمان میکنن؟ خب اینها ما میبینیم که اجاره بها، زمین، مسکن، خب این از پیامدهای تمرکز توسعه در شهرهاست. خب وقتی تمرکز در شهرها میشه مهاجرت بی‌رویه به وجود میاد، نارضایتی بخش‌های از جامعه فراهم میشه. خب این در حالیه که خب ما تو مثلا بخش گاز میبینیم که فقط تهران و چند تا شهر دیگه هستن که از نعمت گاز بهره مندن، تازه فقط تو تهران یه مقداری عمومیت داره، بقیه شهرها عملاً هیچه. خب مسلمه عده زیادی برای اینکه بتونن از امکانات بهره مند بشن، یکیش گاز، یکیش برق، یکیش امکانات دیگه است. بحث تمرکزیه که روی در واقع پایتخت دارن یا مناطق مرفه نشین تر دارن. خب مسلم افراد میان اونجا، مهاجرت بی‌رویه میشه، قیمت مسکن میره بالا، همه اتفاقات میفته دیگه. خب این در حالیه که دولت مردان پهلوی همچنان امیدوار بودن که به دروازه های تمدن بزرگ برسن. تو سال 57 شاه میاد کتاب به سوی تمدن بزرگ رو در سطح وسیعی منتشر میکنه، غافل از این که در سطح جامعه طوفانی بنیان افکن در واقع نمیتونه یک همچین طرحی رو بره. خب این طوفان داره بنیان جامعه رو میکنه. بحران اقتصاد ایران و وابستگی اون به غرب
در طول سالهای 43 تا 57 پیامدهای مهمی داشت و سقوط نظام پهلوی رو تسریع میکرد. خب اینا یه سری ریشه ها و عوامل داره که باید اینها بررسی بشه. خب که حالا ما خیلی هاش رو تا اینجا بیان کردیم و گفتیم. خب حالا ببینید نکته‌ای که وجود داره این است که اولین مشکل اولویت دادن به رشد و نادیده گرفتن توزیع بود. یعنی فقط رشد میدادن، اینکه این توزیع بشود که به گسترش نابرابری دامن میزد. آقا اگر یه امکاناتی هست باید کل کشور ازش بهره مند بشه. امروزه ما میبینیم مسابقه خدمت رسانی به همه روستاها و قصبات و دهات و همه اینها در قالب اردوهای جهادی در قالب‌های دیگه داره پیگیری میشه. خب بسیجیان جان در کفی که هستند در تمام ادوار تاریخی انقلاب حتی یک ریال نخواستن، حتی جان خودشون رو فدا کردند. خب اینها به وسط میدون میان، لباس جهادی میپوشن، میرن توی روستاها به مردم خدمت میکنن، محرومیت زدایی میکنن. پزشکان جهادی ما داریم که توی مناطق مختلف به رایگان میرن خدمات ارائه میکنن. فقط تمرکز در شهر نداره اینها الان. اما خب اون زمان اون تمرکز در واقع گزینه‌ای که به وجود اومده باعث میشه که بسیاری از برنامه‌های اقتصادی و سیاسی در واقع موانعی براشون به وجود بیاد. پس ببینید چون که برخی از اندیشمندان سیاسی اشاره کردن توسعه اقتصادی زمانی تداوم داره که توسعه ساخت سیاسی رو هم در پی داشته باشه. همین در حالی که ساخت سیاسی دولت پهلوی در طول این سالها نه تنها هیچ پیشرفتی نکرده بود بلکه چهره استبدادی‌تر و ارتجاعی‌تری از پیش پیدا کرده بود. نظام پهلوی انعطاف لازم رو برای توسعه سیاسی از خودش نشون نمیداد. بنابراین ماهیت استبدادی دولت پهلوی مانع اصلی توسعه همه جانبه و پایدار در جامعه ایران محسوب میشد. مورد بعدی بحران‌ها و آسیب‌هایی که دولت پهلوی داشت. همونطوری که اشاره کردیم در واقع دولت پهلوی در بنیادهای سست و لرزان استوار بود که هیچ کدام نمیتونستن ثبات و بقای بلند مدت رژیم رو تضمین کنند. به همین خاطر هم طبیعی بود که این دولت همواره گرفتار بحرانهای متعدد سیاسی و اجتماعی باشه. مهمترین بحران دولت پهلوی بحران مشروعیت بود. آقا کسی قبولش نداشت. به طور کلی مشروعیت هر نظام سیاسی به رضایت مردم از دولت، پذیرش آزادانه حکمرانی حاکمان و اعتقاد اونها به حقانیت ساختار سیاسی بستگی داره. خب اگه مردم واقعا شاه رو می‌خواستن که بیرونش نمی‌کردن که. پس این نشون میده در سطح عمومی نارضایتی از دولت پهلوی وجود داشته. مختص یک گروه و فرقه خاص نبوده. از زن خانه‌دار گرفته تا کارگر و کارمند و کسبه و تجار و نظامی و همه این نارضایتی رو احساس می‌کردن. اگه غیر از این بود که در واقع حکومت عوض نمیشد که. خب مهمترین بحران دولت داشتیم چیه؟ بحران مشروعیت بود. به این معنا که دولت پهلوی مشروعیت سیاسی نداشت، هیچ موقع نتونست رضایت مردم رو جلب کنه و خودش رو محبوب قلب‌های ایرانیان کنه. در واقع اغلب ایرانیان در طول دوره پهلوی نسبت به دولتمردان و شخص شاه بی‌اعتماد بودند. از طرف دیگه گفتم ببینید شما وجدان آرمانخواه دارید و طبق بیان رهبر عزیزمون فاصله بین بایدها و واقعیت‌ها رو می‌بینید. میگم اگه اون بیانیه خوب خونده بشه خیلی از این سوالات به وجود نمیاد عزیز من. اون بیانیه رو قشنگ بخونید، چند مرتبه بخونید، خوب بفهمیدش. اصلا نمره ویژه واسه همینه که اون بیانیه اگه ما بفهمیم این سوالا به وجود نمیاد. خواهش میکنم. پس به طور کلی دولت‌های پایدار از متن جامعه بلند میشن و ارتباط مستحکم اونها با جامعه ثبات و بقای اونها رو تضمین میکنه، در حالی که سیاست‌های دولت پهلوی از بدو تأسیس به طوری بود که هر روز فاصله مردم و دولت رو بیشتر میکرد. رژیم هم در زمانی در اندیشه جبران افتاد که فاصله ها به تنفر رسیده بود، دیگه امکان بازگشت به سختی ممکن بود. خب که این اوضاع حتی کوشش هایی که برای ترمیم فاصله دولت ملت انجام گرفت با توجه به بدبینی عمیق مردم به نظام سیاسی نتیجه به عکس داد. مردم هر اقدام دولت رو منفی ارزیابی میکردن. بنابراین حتی اگر
حاکمان واقعا در پی جبران گذشته برمی اومدن و میخواستن با مردم پیوند برقرار بکنن و به خواسته های عمومی تن بدن، با توجه به بی‌اعتمادی عمیق مردم اصلا موفق نمیشدن. دوم، مشکل دیگری که دولت پهلوی داره بحران مشارکت سیاسیه. خب این رژیم فاقد سازوکارهای مؤثر قانونی و نهادی برای جذب تقاضاهای مشارکت سیاسی بود. به طور کلی نظام سیاسی در ایران تا پیش از مشروطه هیچ مجرایی برای مشارکت مردمی نداشت. چه دولت در فراز جامعه فقط باید اطاعت میکردن دیگه. ما میبینیم تو اواخر قرن 19 تقاضای مشارکت سیاسی و ایفای نقش در ساختار قدرت افزایش پیدا میکنه. خب این زمان مثلا ما میبینیم روشنفکرها، قشری از مردم، روحانیون به تدریج نقش بیشتری تو سیاست ایفا میکنن. در نهایت انقلاب مشروطه رو به وجود میارن که قبلا راجع بهش صحبت کردیم دیگه، که حالا چه گروهایی شدن چه فرقه‌هایی درش بودن، در واقع مشروطه متشرعه یا در واقع مشروطه انگلیسی که حالا راجبش قبلا مفصل صحبت کردیم که حالا نظرات متفاوتی هم حتی ایجاد شد، ولی بالاخره مردم به سمت این مشروطه خواهی رفتن دیگه، که میومد قانونمند میکرد شرکت مردم در فرایندهای سیاسی رو و مردمی کردن سیاست در ایران بوده در واقع. خب به این منظور در قانون اساسی مشروطه ایجاد نهادهای قانونی مثل مجلس و انتخابات که از ارکان اصلی مشارکت سیاسی هستند در نظر گرفته شده بود. اما تاریخ به گونه‌ای رقم خورد که مردم به ندرت در دوران پهلوی تونستند خواسته های خودشون رو به صورت مسالمت آمیز بیان بکنن و ما میبینیم که در واقع به اسم اینکه حالا شاه میگه بله بالاخره مردم هستن و مردم حضور دارن و اینا، اما نمیتونن مردم نمایندگان خودشون رو آزادانه انتخاب بکنن. در طول دوره پهلوی هیچ موقع انتخابات کاملا آزاد برگزار نشد، چرا که همواره دولت در انتخابات دخالت میکرد، نمایندگان مورد نظر خودش رو به مجلس میفرستاد. هر موقع به دلیل ضعف دولت یا عدم دخالت اون انتخابات نسبتاً آزاد برگزار میشد، مجالس قدرتمندی مثلا مجلس 14 و 16 شکل میگرفت. حالا به هر رو در انتخابات معمولا نمایندگان انتخاب میشدن که دولت میخواست، نمایندگانی که اغلب در مجلس مطیع شاه و دولت بودن، جرأت ابراز مخالفت نداشتن. بنابراین دولت پهلوی دو تا رکن اساسی مشارکت سیاسی یعنی انتخابات و مجلس را عملا از بین برد. خب احزاب و نهادهای مستقل هم از مهمترین ابزارهای مشارکت سیاسی هستند که به عنوان واسطه دولت و ملت عمل میکنند، به این معنا که تقاضاها و خواسته های مردم رو به دولت مردان و از سوی قوانین و مصوبات و سیاست های دولتی رو به مردم منتقل میکنن. خب از این طریق دولت ها همواره در جریان تقاضاهای مردم قرار میگیرن. قوانین حکومتی هم به سهولت در سطح جامعه مورد پذیرش واقع میشن. خب این نهادها با توجه به نیاز به رأی مردم، استقلال از دولت و رقابت آزاد معمولا مانع گسترش فساد و ناکارآمدی در سطح دولت و ساختار سیاسی میشن. از طرف دیگه مشارکت مردم در سیاست رو به گونه‌ای مسالمت‌آمیز و قانونمند سازمان میدن. خب اما ما میبینیم دولت پهلوی تمام احزاب، نهادهای مستقل همه رو میاد از بین میبره، اجازه نمیده هیچ نهاد مستقلی خارج از دولت ایجاد بشه. به این ترتیب این رژیم حلقه های پیوند خودش و جامعه رو از هم در واقع باز میکنه، از هم گسسته میکنه و راههای قانونی مشارکت مردم رو در سیاست مسدود میکنه. خب توجه داشته باشید که گروه ها و انجمن هایی که نام حزب رو در این دوران یدک میکشیدن همشون وابسته به دولت بودن، تنها خواسته های دولت و شخص شاه رو به مردم منتقل میکردن. در واقع اونها هیچ نقشی در انتقال خواسته های جامعه به دولت ایفا نمی‌کردن. اصولا اجازه چنین نقشی به اونها داده نمی‌شد. خب رژیم پهلوی می‌بینیم با سرکوب احزاب مستقل هم واسطه های ارتباط با مردم را از بین می‌بره و هم امکان بیان مسالمت آمیز تقاضاها و خواسته ها رو محدود می‌کنه. بنابراین این رژیم فاقد نهادهای واسطه‌ای بوده که بتونن تقاضاهای مردم رو کشف بکنن، منتقل بکنن و همچنین بیان مشارکت سیاسی رو سامان بدن. خب وقتی احزاب و نهادهای مستقل نیستن،
خب مشارکت سیاسی خودجوش انجام میشه، مردم میان بروز میکنه بین مردم و ناگهان دولت پهلوی میبینیم که با شورش عمومی مردم مواجه میشه. خب دولت پهلوی در مقاطعی تلاش کرد بحران مشارکت رو برطرف کنه، ایجاد حزب فراگیر رستاخی و از جمله اقدامات دولت در این راستا هستش. اما همونطوری که اشاره شد این حزبی کاملا دولتی و ساختگی و تصنعیه که در راستای ترویج اطاعت از شاه و تمجید از برنامه‌های او فعالیت میکنه. فرمان عضویت اجباری همه ایرانیان در حزب نشان از میزان اندک حمایت مردمی از اون داره و ساختگی بودن اون رو داره فریاد میزنه. یعنی چی که آقا اگر کسی در این حزب شرکت نکنه خائنه؟ خب حزب بالاخره مرامنامه در افراد میخونن آقا یا قبول میکنن یا نمیکنن، یه دلیل نداره که اگر قبول نکردن خائن باشن که. پس ببینید ما میبینیم که اینها باعث میشه یک شورش و نارضایتی عمومی از پهلوی ها به وجود بیاد که اگر واقعا یک پایگاه اجتماعی محکم داشته باشه یه حزب که دیگه نیازی به اجبار مردم به عضویت اون نیست. سیاست آزادسازی هم کوششی دیگه در این راستا است، اما این سیاست به خاطر شروع دیرهنگام خودش و نبود سازوکارهای قانونی و نهادی لازم برای اون به سبب اشتباهات دولت مردان پهلوی و شخص شاه که نمیتونست خودش رو برکنار از قدرت مطلق ببینه شکست خورد. و حالا مسائل دیگری که وجود داره ما میبینیم که نبود مطبوعات مستقل که حالا میبینید مطبوعات آینه تمام نمای جامعه هستن دیگه، مشکلات و مسائل اجتماعی رو که بیان بیان بکنن. خب اینا در واقع در نبود مطبوعات مستقل دولت مردان از جریانات اجتماعی غافل میمونن، آسیب ها و نارسایی های برنامه های خودشون رو در نمیابند. در واقع رژیم پهلوی با نابودی مطبوعات مستقل خودش از حضور و چشمان تیزبین و نقاد متفکرین و تحلیلگران مطبوعاتی محروم میکنه. خب اونایی که الان میگن نمیدونم آزادی روزنامه نگاری و فلان اینا، چرا نمیان به این کارش ایراد بگیرن؟ چرا نمیان اینو نقد بکنن؟ چرا نمیان واقعیت تاریخی رو بگن که حداقل دلش واسه خودش نسوخت؟ یا حداقل 4 نفر انتقاد بکنن که از اون انتقادای درسی بگیری یه جایی رو درست بکنی. نکته دیگه، دولت پهلوی بیش از حد شخص شاه وابسته بوده. خب همین امر رژیم رو در بحران‌ها ناتوان میکرد. در واقع قوت و ضعف نظام سیاسی به شخص شاه بستگی داشت. از ارتش که مهمترین پایگاه رژیم تلقی میشد تا سیاستگذاری‌های اقتصادی و سیاست خارجی و همه تصمیم‌گیری‌های کلان در اختیار شخص شاه قرار داشت. به عبارت دیگه همه چیز به شخص محمد رضا ختم میشد. خب به این ترتیب با توجه به شخصی بودن قدرت، روحیات و ویژگی‌های محمد رضا هم تأثیرات زیادی در فراز و فرود رژیم بر جان می‌گذاشت. شاه شخصیتی بود مغرور، در عین حال متزلزل، مستبد، ولی فاقد اعتماد به نفس در مواقع ضروری. خب این عاشق قدرت بود ولی فاقد دانش و توانایی لازم برای مدیریت جامعه. خب طبیعیه که با تکیه بر چنین شخصیتی نمیتونی نظامی پایدار و مستحکم ایجاد کنی. محمد رضا به خصوص از نیمه دوم حکومتش دچار نوعی خودبزرگبینی و عظمت طلبی شد، به نحوی که اصلا نمیتونه ضعف‌ها و آسیب‌های خودش و حکومتش رو تشخیص بده و برای برطرف کردن اونها چاره بیاندیشه. علاقه‌ای که به جشن‌های پرهزینه داشت، طرح‌های بزرگ و بلند پروازانه و آخرین تکنولوژی‌های نظامی از همین ویژگی‌های شخصیتی ناشی می‌شد. او در حالی که بسیاری از افراد جامعه‌اش دچار فقر و گرسنگی بودن، قبلا هم گفتم، در اندیشه گسترش قدرت خودش در اقیانوس‌ها بود، می‌خواست به سومین قدرت نظامی دنیا تبدیل بشه، البته با سلاح‌ها و مستشاران نظامی آمریکایی، یعنی با آقا سراشون. خب معلومه اونا نمی‌ذارن تو رشد بکنی، یه جایی بخواید دست با خطا بکنی بدبختت میکنن. اما امروز ایران اسلامی به قدرتی رسیده که ناو آمریکایی رو، سربازان آمریکایی رو که از جرأت نمیکنه یه طور بهشون بگه، میگیره اسیرشون میکنه رو خلیج فارس. کسی جرأت نمیکنه به ایران اسلامی نزدیک بشه.
محمد رضا به رغم ضعف‌هاش چنان دلبسته قدرت بود که حتی در اواخر عمر که از بیماری مهلک خودش آگاه بود حاضر نمیشد با ترک قدرت آرامش رو به عرصه سیاست ایران برگردونه. محمد رضا تو برنامه‌های اصلاحی و به خصوص در سیاست فضایی باز هیچ موقع حاضر نشد از قدرت خودش کم بکنه. حاضر نشد سایر نیروها و نهادها رو به رسمیت بشناسه. بنابراین عامل اصلی بحران به شخص شاه برمیگشت که استبداد رو پس از کودتای 28 مرداد در ساختار سیاسی ایران بازسازی کرد. ولی الان شما ببینید بزرگترین شخصیت سیاسی ایران که رهبر الهی ما هست مثل بقیه مردم یه دونه حق رأی داره، با همون حق رأیش میاد به وسط میدون، جایی که سران قوه تصمیم میگیرن و میگن کار کارشناسیه، به احترام نظر کارشناسی اونها و به احترام اعتماد مردم به اونها سکوت میکنه. اما تذکرات لازمه رو در قالب فرمان آتش اختیار و فرمانهای دیگه به مردم صادر میکنه. رات سرباز با فرمانده قطع شده. باید سرباز طبق آموزش‌های قبلی که از فرمانده خودش دیده رفتن اقدام کنه، نه سر به خود عمل بکنه طبق آموزش‌ها. ببینید تفاوت دیگه از کجا تا کجاست. پس ببینید استبداد پس از کودتای 28 مرداد در ساختار سیاسی ایران دوباره بازسازی میشه. خب یه سری مخالفان داشته دولت شاه. ببینید مخالفا کیا هستن. خب دوستان لطف کنن عدد یک رو ارسال بکنن حضورشون ثبت بشه، یه دو سه دقیقه استراحت کنیم و بعد بپردازیم به مخالفان دولت شاه. همه دوستان عدد یک رو ارسال بکنن که حضورشون ثبت بشه، یکی دو دقیقه استراحت میکنیم و بعد میریم سراغ مبحث مخالفان. خب ادامه میدیم. میپردازیم به بحث مخالفان دولت پهلوی. ببینید در فصل در مباحث قبلی به ناکارآمدی و در این قسمت میخوایم به عملکرد گروه‌های چپ و ملیگرا بپردازیم و نشان خواهیم داد که چگونه کوشش‌های اونها به نتیجه نرسید و زمینه برای موفقیت رهبری مذهبی امام و گروه‌های مذهبی آماده شد و در واقع میخوایم اینها رو معرفی بکنیم. اول از همه دوستان دقت بکنن، یک لحظه. خب اول از همه دوستان دقت بکنن که اولین گروه ها مارکسیست ها و چپگرایان بودن. خب ایرانیان اولین بار در تباطؤ انقلاب مشروطیت و تحت تاثیر جریان های فکری قفقاز با اندیشه های سوسیالیستی آشنا شدند، ولی عملا پس از انقلاب اکتبر و پیروزی مارکسیسم در روسیه طرفداری از اندیشه های سوسیالیستی در ایران به تدریج گسترش پیدا میکنه. تفکر مارکسیستی عمدتاً از طریق شوروی وارد ایران میشه و لذا اون چه در ایران به نام مارکسیسم شهرت پیدا میکنه تفسیرهای متفکرین روس به خصوص لنین و استالین از اندیشه های مارکس بوده که ماهیتی خشن، انقلابی، ضد مذهبی و غیر دموکراتیک داشته. در فضای جنگ سرد این نوع گرایش مارکسیستی در بسیاری از کشورهای جهان سوم به خصوص کشورهایی که از استعمار دولت‌های غربی آسیب دیده بودند محبوبیت زیادی کسب میکنه و ایدئولوژی بسیاری از جنبش‌های انقلابی در این جوامع محسوب میشه. در دوران رضا قلدر دکتر تقی ارانی از طرف حزب کمونیست شوروی به همراه عده‌ای از یارانش به احیای حزب کمونیست ایران مأموریت پیدا میکنه و در کنار اون به مطالعه و انتشار منظم افکار مارکسیستی دست میزنن، اما اونها با خیانت برخی از اعضا به زندان میفتن. ارانی به دلیل شرایط سخت زندان از دنیا میره، ولی برخی از دوستانش با کمک عناصر ملی پس از سقوط رضا شاه
با تشکیل حزب توده مهمترین حزب چپ و سوسیالیستی ایران رو بنیان می‌گذارن. این حزب در سالهای متمادی فعالیت خودش مهمترین پرچمدار ایدئولوژی مارکسیستی در ایران به شمار میاد و متفکران و روشنفکران توده‌ای در تبلیغ ایدئولوژی مارکسیسم روسی بسیار تلاش میکنن و بسیاری از اعضای احزاب در جریان مبارزات انقلابی جان خودشون از دست میدن، اما تأثیر چندانی در اضمحلال دولت پهلوی ندارن. انشعاب و اختلاف در انفعال حزب در جریان کودتای 28 مرداد و ضربه مرگباری که رژیم در سال 1334 به حزب وارد میکنه، توره و همکاری عده‌ای از رهبران و اعضای حزب عملاً توده‌ای‌ها را از صحنه مبارزه سیاسی حذف میکنه. اما در طی سالهای بعد تعدادی از جوانان شیفته مبارزه مسلحانه به مارکسیسم روی میارند. احزاب و سازمان‌های مثل فداییان خلق کاملاً تحت تأثیر مارکسیسم شکل میگیرند و تفکر مارکسیستی در اندیشه‌ها و خط مشی‌های سازمان مجاهدین خلق ایران یعنی منافقین کاملاً آشکار بود. اما به هر حال جریان مارکسیستی در ایران هیچ موقع عمومیت پیدا نکرد و فقط به گروه‌های کوچک مبارز محدود شد. اغلب اعضای اصلی این گروه‌ها توسط رژیم به قتل رسیدن و فرصت نهاد و تحلیل اندیشه‌های خودشون رو پیدا نکردند. مارکسیسم در ایران به دو دلیل عمده از مقبولیت عمومی برخوردار نشد. حالا قبلا البته راجعش مبسوط صحبت کردیم اما ما می‌خوایم در واقع اینجا زمینه‌ها رو بگیم که بتونیم مخالفین رو بشناسیم. اولین ماهیت ضد مذهبی در واقع ماهیت ضد مذهبی این ایدئولوژی بودش که مذهب اصل بنیادین جامعه و فرهنگ ایرانی بوده و هست و خواهد بود و هیچ ایدئولوژی و اندیشه غیر مذهبی نمیتونه محبوبیت وسیع در ایران به دست بیاره. برخی از مارکسیست‌ها به آگاهی از این امر تلاش کردن تا کمتر از جنبه‌های ضد مذهبی مارکسیسم حرف بزنن، اما هیچ موقع نتونستن تعارض مذهب و مارکسیسم رو از دیدگاه جامعه عرض کردیم که انشاء و اختلافی که در جریان کودتای 28 مرداد و ضربه مرگباری که رژیم در سال 1334 در واقع به حزب وارد کرد و توبه همکاری عده‌ای از رهبران و اعضای حزب عملا توده‌ای‌ها را از صحنه مبارزه سیاسی حذف کرد. اما در طی سال‌های بعد تعدادی از جوانان شیفته مبارزه گفتیم مارکسیسم روی آوردن و احزابی رو مثل فداییان خلق اینا ایجاد کردن. خب باید توجه داشته باشیم که به رغم ناکامی سازمان‌ها و احزاب مارکسیستی اندیشه‌ها و مفاهیم مارکسیسم تأثیر قابل ملاحظه‌ای بر ادبیات سیاسی ایران بر جا گذاشت، چنانکه به آسانی می‌تونیم رنگ‌هایی از این تفکر در آثار دکتر علی شریعتی و برخی از چپ‌گرایان مذهبی جستجو کنیم. بنابراین هرچند تلاش می‌شد از جنبه‌های الحادی مارکسیسم پرهیز بشه، اما جنبه‌های انقلابی و ضد سرمایه‌گذاری و ضد لیبرالی اون بسیار از متفکران ایرانی را خودش جذب کرد. در اینجا ما می‌خوایم که اختصار برخی از گروه‌ها و سازمان‌های مارکسیست و چپ‌گرا رو معرفی بکنیم و راجع به آنها اطلاعاتی به دست بیاریم. اولین مورد حزب توده هستش که دو تعداد از یاران دکتر فقیه علیه عناصر ملی و مارکسیست‌های جدید و هواداران چپ در سال 1320 تأسیس کردند و می‌بینیم که این حزب تاکید بر قانون اساسی آزادی‌های مدنی و دفاع از حقوق کارگران و دهقانان طرفدارانی درمیان مردم به دست میاره و می‌دانند اعضای حزب تلاش می‌کنند تا جنبه‌های مارکسیستی و مذهبی عقاید خودشون پنهان کنند. حزب توده و حمایت شوروی که بخش‌های شمالی رو در اشغال خودش داشت، تعدادی از توصیه‌های مجلس 14 رو به دست آورد و اما حمایت کورکورانه حزب از شوروی به خصوص در واقع آذربایجان و کردستان نگرانی مردم به در می‌انگیخت و آنها نسبت به مقاصد حزب تبدیل می‌کرد.
حمایت توده اینها از واگذار امتیاز نفت شمال به شوروی‌ها آبروی این حزب ایرانیان مجانی مستقل برد و وابستگی آنها را آشکار کرد. در جریان ترور ساختگی شاه در بهمن 1327 در سالروز مرگ دکتر علمی صورت گرفت، ما می‌بینیم که دولت حزب توده رو یکی از متهمان اصلی دونست و به سرعت این رو منحل کرد. در پی اون دفاتر حزب اشغال شد، رهبران اونها دستگیر شدند و بعد به طرز مشکوکی برخی از اونها زندانی از زندان فراری گذاشتند و در دوران نهضت ملیشیان تمکنات در سال 1330 تا 1332 حزب توده دوباره می‌بینیم اوج میگیره و حزب در جریان 30 تیر فعالان در راهپیمایی را شرکت میکنه و از این پس آزادانه به فعالیت خودش ادامه میده. دومین سازمان چریک‌های فدایی خلق هست که این سازمان رو لیژن جزانی از دانشجویان دانشگاه تهران و از هواداران حزب توده پیروزی میکنه. او که به دلیل عملکرد تسلیم طلبانه حزب توده در جریان کودتا و موضع انفعالی حزب دستگیر و فروپاشی در سالهای 28 پس از کودتای 28 مرداد اعتماد خودش رو سیاستمداران از دست داده بود، به گرایش‌های رادیکال رو میاره با تاثیر از انقلابیون مارکسیست آمریکای لاتین در پی سازماندهی گروه‌های چریکی برای عملیات مسلحانه علیه رژیم دست میزنه و برای این منظور با کمک دوستان خودش گروهی رو پایه‌ریزی میکنه. بعدها ساواک این گروه رو کشف و او رو و چند تن از دوستانش رو دستگیر، اما بقایای گروه دوباره به سازماندهی میپردازن. اونها قصد داشتن در شهرهای بزرگ و جنگل‌های شمال به نبرد چریکی و رژیم بپردازن تا اینکه در بهمن 49 به پاسگاه سیاه‌کل در شمال کشور حمله کردن و مدافعین اون رو کشتن. دولت به اقدامات وسیع امنیتی و نظامی در طی حدود 10 روز تمام اعضای گروه را که کمتر از 15 نفر بودن دستگیر و به سرعت اعدام کرد. خب واقعی که در سیاه‌کل انجام شد اهمیت چندانی در تاریخ مبارزات مردم ایران نداشت، اما همواره برای چریک‌های مارکسیست مثل یک اسطوره شمار می‌آمد. در حال پس از این تلاش ناموفق بقایای گروه دوباره به سازماندهی خودشون پرداختند و سازمان چریک‌های فدایی خلق رو تشکیل دادند. خب این سازمان در اوایل سال 50 به چند ترور محدود دست زد، اما چند ماه بعد تمام اعضای رده بالای سازمان دستگیر و در درگیری با نیروهای امنیتی کشته شدند و این گروه تا سال 55 به اقدامات پراکنده از جمله ترور و مسائل دیگه دست می‌زد. سومین سازمان مجاهدین خلق ایران هست که پایه‌های سازمان رو در واقع بعضی از افراد مثلا حمیدرضا نژاد و سید محسن اینها اومدن و بنا نهادن. بنیانگذار سازمان از اعضا و هواداران نهضت آزادی بوده و تحت تأثیر اندیشه‌های مهندس مهدی بازرگان قرار داشته، ولی خطینه‌اش محافظه‌کارانه و شیوه مبارزه سیاسی رهبران نهضت رو نمی‌پسندید. این مبارزه مسلحانه و انقلابی رو تاکید می‌کرده. اعضای سازمان متحدش تحت تأثیر اندیشه‌های مارکسیستی و تفسیرهای رایج مذهبی دور شدند. اینها تلاش می‌کردند که تلفیقی از اسلام و مارکسیسم رو ارائه بدن، به این ترتیب هم خصلت مذهبی خودشون رو حفظ کنند، هم به مارکسیسم که ایدئولوژی انقلابی رایج محسوب می‌شد مسلح بشن. در اوایل گرایش مارکسیستی گروه چندان آشکار نبود، اما با اعدام بنیانگذاران اولیه سازمان این گرایش تقویت شد و الفاظ و تعابیر مارکسیستی در آثار رسمی سازمان برجسته شد. خب همین مسئله به تدریج بین اینها و مبارزه مذهبی فاصله انداخت. مجاهدین به دلیل پیشینه مذهبی بنیانگذارانش از محبوبیت خوبی در سالهای اولیه در بین مبارزه مذهبی برخوردار بود، ولی با آشکار شدن هویت التقاطی اعتقاداتشون این محبوبیت از بین رفت و برخی از روحانیون و متفکران مذهبی مثل شهید مرتضی مطهری و ربانی شیرازی و جلال الدین فارسی مجدانه به نقد آرا و نظریات اعضای سازمان پرداختند و از پیوستن نیروهای مذهبی به این سازمان خوب جلوگیری کردند. در اوایل سال 54 اون دسته از رهبران سازمان که بیرون از زندان بودند با کشتن افرادی مثل شریف واقفی به پذیرش مارکسیسم لنینیسم رأی دادند و با انتشار بیانیه‌ای چرخش ایدئولوژیک سازمان رو رسما اعلام کردند. خب انتشار این بیانیه که رسما پایان عمر سازمان هم بود، آخرین حلقه‌های ارتباطی سازمان و نیروهای مذهبی رو قطع کرد. هرچند برخی از اعضای
زندانی سازمان همچنان در مذهبی بودن خودشون اصرار کردن، اما از اون روز کمتر کسی از روحانیون و مبارزان مذهبی اونها رو مسلمان واقعی تلقی کرد. خب رهبری جدا شده از سازمان، تندروترین سازمان چپ ایران، سازمان پیکار برای آزادی طبقه کارگر رو تأسیس کرد و ما می‌بینیم که به لحاظ سیاسی این سازمان در مرداد 1350 تلاش میکنه تا با بمبگذاری در جریان برگزاری جشن شاهنشاهی اختلال ایجاد کنه. این مقام صرفاً به جهت نشان دادن عدم انحصار میدان مبارزه مسلحانه اختیار گروه مارکسیست در از واقع سیاه‌کل انجام میشه. اما قبل از هر گونه اقدام مهم تمام اعضای اصلی سازمان دستگیر میشن و اغلب بنیانگذاران و هسته مرکزی هم به اعدام محکوم میشن. از 16 نفر هسته مرکزی 14 نفر دستگیر که 12 نفر بجز مسعود رجوی و بهمن بازرگان تیرباران میشن. مبارزه مسلحانه سازمان با چند ترور و بمبگذاری در سالهای بعد ادامه پیدا میکنه، اما این مبارزه جز دستگیری و اعدام بسیاری از اعضای سازمان حاصلی در بر نداره و همین هم نهایتاً اون رو در آستانه فروپاشی قرار میده. خب چرخش ایدئولوژیک در سال 54 هم به فروپاشی سازمان منجر میشه و اغلب اعضای مذهبی یا کناره میگیرن یا تصفیه میشن. در آستانه انقلاب اسلامی این سازمان عملاً فعالیت چندانی نداره و چند تن از باقی مانده اعضای اون رو از زندان می‌سنیدن یا در اعدام و درگیری‌ها به قتل رسیده بودن. به طور کلی گروه‌های چپ‌گرا به دلیل اعتقادات مارکسیستی در میان مردم نفوذ چندانی به دست نیاوردن. اونها عمدتاً در قالب سازمان‌ها و گروه‌های کوچک تلاش کردند تا با عملیات مسلحانه ضرباتی به رژیم وارد کنند. اما حاصل سالها اصرار بر عملیات مسلحانه شناسایی، دستگیری و اعدام اغلب اعضای اصلی این سازمان‌ها بود. رژیم پهلوی در مقابل فعالیت گروه‌های مسلح عملاً هیچ ضعفی از خودش نشون نداد و اغلب در مراحل اولیه ساواک موفق می‌شد این سازمان رو کشف و منهدم کنه. اون بعد ملی گرایان مشروطه خواه بودن. ببینم اگر مطلب رسید چشم. این جریان ریشه در مدرنیسم داشت، ملی‌گرایان مشروطه خواه و از تحولات فکری غرب الهام می‌گرفت و روشنفکری ایرانی مهمترین منادی اون تلقی می‌شد. خود ملی‌گرایان بر مشروطیت به عنوان نظام مطلوب خودشون اصرار داشتند و از مخالفت‌های قانونمند و مبارزه مسلحانه‌آمیز در چارچوب قانون اساسی دفاع می‌کردند. این جریان طیفی وسیعی از نیروهای سیاسی را از روشنفکران سکولار به روشنفکران مذهبی و روحانیون اصلاح طلب در بر می‌گرفت که نقطه اشتراک همه این نیروها وفاداری به اصل مشروطیت و آرمان‌های اون بود. در واقع اینها دنباله جریان مشروطه همون خواسته‌ها و آرمان‌های مشروطه ایرانی بود. لذا اصراری بر نابودی اصل سلطنت و حتی سلطنت پهلوی نداشتند و فقط محدود کردن اون رو به قانون خواستار بودند. با رشد آموزش عالی و اعزام دانشجو به غرب این جریان از گسترش نسبتا خوبی برخوردار شد و نهضت ملی شدن یکی از عرصه‌های فعالیت این جریان در ایران محسوب می‌شد. خب این جنبش در ادامه مشروطه قرار داشت و هدف آن نه تغییر نظام سیاسی بلکه تجدید بنای مشروطه ایران بود. جریان مشروطه خواه به دلایلی نمیتونست رهبری مبارزات انقلابی رو بیاد در اختیار بگیره. خب یکیش این بود که این جریان فاقد ایدئولوژی و جایگزین بود، یعنی نمیتونست چیزی رو جایگزین کنه. خب قاعدتاً در انقلاب‌ها باید در واقع جایگزینی صورت بگیره. خب همینطور هم که شکل این گروه بر مشروطیت تاکید داشت و سلطنت رو میپذیرفت، در صورتی که در طول دهه 1340 فاصله دولت و ملت چنان گسترش یافته بود که مردم به سختی به بقای رژیم تمایل دادند. چون این شرایط اصلی سلطنت و مشروطیت مورد تردید قرار گرفته بود. اصولا مشروطه در ایران تجربه موفقی نبود و هیچ موقع نتونه سلطنت ایرانی رو به قالب‌های دموکراتیک متحد بکنه. و همین دلیل مردم امیدی به احیای مشروطه و اصلاح رژیم اصلا نداشتن و شکست نهضت ملی و سرکوب قیام 15 خرداد هم راه هر گونه اصلاح رو بس و اصلاح طلبان رو به حاشیه راند. خب این جریان فاقد رهبری متحد و انسجام گروهی بود و دکتر مصدق رهبر نمادین نیروهای مشروطه خواه محسوب میشد. اما حتی در دوران نهضت ملی هم مصدق نتونست انسجام طیف‌های متنوع جبهه ملی رو حفظ بکنه و اونها رو متحد کنه. بعد از کودتا هم دکتر مصدق عملاً از فعالیت سیاسی کناره گرفت و اختلافات مشروطه خواهان بیش از قرن نمودار شد. خب تاریخ جبهه ملی به عنوان مهمترین گروه مشروطه خواه خودش بیانگر اختلاف و پراکندگی این جریانه.
اصولا روشنفکران و ملیگرایان هیچ موقع نتونستن جبهه متحد و منسجمی علیه استبداد به وجود بیارن و به عنوان یک نیروی سیاسی یک پارچه و منسجم به فعالیت سیاسی دست بزنن. سومین علت ضعف این جریان فقدان پایگاه اجتماعی گسترده و ناتوانی در بسیج توده‌های مردمیه. در نهضت ملی به کمک رهبری مذهبی آیت الله کاشانی و توانایی‌های شخص دکتر مصدق و برخی از رهبران ملی مردم به صحنه می‌آمدند. خب اما پس از بروز اختلافات درونی و کناره‌گیری آیت الله کاشانی مردم کناره گرفتند و در جریان کودتا عملاً نظاره‌گر امور بودند. خب بعد از اون هم ما می‌بینیم که روشنفکران و ملیگرایان هیچ موقع نتونستن در سطح وسیع مردم رو در جهت اهداف خودشون دستگیر کنن. در واقع تنها زمانی که خواسته های نیروها رنگ و بوی مذهبی میگرفت و روحانیون مراجع از اونها حمایت میکردن مردم به صحنه میآمدن. در غیر این صورت نفوذ این جریان از دانشگاه‌ها و برخی مراکز شهری فراتر نمیرفت. بنابراین مشروطه‌خواهان نمیتونستن به تنهایی رهبری مبارزات رو بر عهده بگیرن، چون که توان بسیج مردم رو نداشتن. به همین دلیل اغلب مشروطه‌خواهان در روند انقلاب یا به نیروهای مذهبی پیوستن یا از مشارکت فعال خودداری کردن. خب جبهه ملی دوم رو که حالا ما در اینجا اختصار به جبهه ملی و نهضت آزادی به عنوان مهمترین گروه‌های ملی‌گرای مشروطه‌خواه می‌خوایم اشاره بکنیم. جبهه ملی دوم پس از کودتای 28 مرداد بسیاری از شخصیت‌های برجسته جبهه ملی در واقع دستگیر شدن، ولی اغلب اونها در سال 1333 از زندان رها شدن. از میان اعضای جبهه ملی تنها دکتر حسین فاطمی به اعدام محکوم شد. مصدق هم 3 سال رفت حبس و تبعید به احمدآباد در اطراف تهران. خب گروهی از رهبران جبهه ملی هم پس از آزادی از ایران خارج شدن و برخی نیز از صحنه سیاست کنار کشیدن. در این اثنا گروهی از مبارزان مثل دکتر شیبانی هم نهضت مقاومت ملی رو در سال 33 ایجاد کردند. دوباره به فعالیت سیاسی رو بردن، اما بازگشت سران نهضت به اختلافات داخلی سبب فروپاشی اونها شد. در سال 1339 با فضای جدیدی که ایجاد شد، جبهه ملی به عنوان جبهه ملی دوم احیا شد و طی 3 سال کشمکش درونی ناشی از اختلافات در سر رهبری و ترکیب جبهه و حضور برخی چهره‌ها و احزاب مهمترین اختلاف بین مصدق و رهبری جبهه وجود داشت. در عرصه سیاست ایران به انزوا رفت و جبهه ملی در این دوره تنها تونست اعتصابات محدودی رو در برخی دانشگاه‌ها و دبیرستان‌های مهم به راه بیندازه و راهپیمایی‌هایی هم برگزار کنه، اما رهبران جبهه ملی نتونستند از فرصت پیش آمده به خوبی استفاده کنند. در این زمان هدف اصلی حملات و مخالفت‌های جبهه ملی دولت علی امین و سیاستاش بود که قبلا راجعش مفصل صحبت کردیم. خب جبهه با این سیاست به شاه کمک کرد تا بتونه امنیت رو برکنار کنه و قدرت رو کاملا در اختیار بگیره. در واقع رهبران جبهه بزرگترین اشتباه رو مرتکب شدن، چون این کار از یه طرف موضوعات نقطی خودشون رو فراهم کردن، از دوم سو به اینکه به ظهور استبداد شاهنشاهی کمک کردن. پس از خرداد 42 با سرکوب شدید رژیم اختلافات شدید داخلی بین رهبری و در واقع دکتر مصدق، جبهه ملی دوم فروپاشی شد و پس از اون گروهی از فعالان جبهه تلاش کردند تا با نام جبهه ملی سوم به فعالیت سیاسی خودشون ادامه بدن، اما حوزه فعالیت اینها بیشتر در خارج از کشور در میان دانشجوها قرار داد که در داخل کشور فعالیت چندانی نداشتن. پس به سخن دیگه جبهه ملی عملا پس از خرداد 42 دیگه وجود خارجی نداره. اصولا رهبران جبهه ملی به دلیل اختلافات داخلی نمیتونستن مدت زیادی رو در کنار هم و با انسجام و همدلی لازم به فعالیت بپردازن. اختلاف اونها معمولا چندان به طول نمی انجامید و همچنین صرف نظر از اختلافات داخلی جبهه ملی هیچگاه سازمان و انسجام یک حزب سیاسی رو هم نداشت، همواره به صورت ائتلافی از گروه‌ها و احزاب که حالا مختلف هم بودن فعالیت می‌کرد. این نهضت آزادی هست که این نهضت از گروه‌هایی که در سال 1340 از درون جبهه ملی زاده شد و در واقع اعلای نهضت آزادی رو جناح مذهبی جبهه ملی تشکیل میداد. آیت الله طالقانی، مهندس بازرگان و دکتر یادالله صحابی از بنیانگذاران محسوب می‌شدند. مهمترین ویژگی نهضت آزادی تاکید اعضای اون در اسلام و به طور کلی جلوه مذهبی رهبران اون که ما بنیانگذاران این نهضت
از پیشگامان روشنفکری مذهبی در ایران بودند. رهبران نهضت تلاش می‌کردند که نشون بدن اسلام و علوم جدید سازگار هستند و تعارضی بین دینداری و مقتضیات زندگی مدرن از جمله دموکراسی وجود نداره. اونها به لحاظ سیاسی در قانون اساسی مشروطه ملیت ایرانی و راه مصدق تاکید می‌کردند، چون که مصدق و رهبر و مرشد خودشون می‌دونستند و شیوه او رو در مشق زندگی خودشون قرار داده بودند. البته باید آیت الله طالقانی رو در این مسئله و شیوه مبارزات از رهبران نهضت جدا بکنیم. نهضت آزادی به دلیل وجهه مذهبی ما می‌بینیم که حالا بنیانگذارانش دارن در میان روشنفکران و دانشجویان مذهبی اعتبار و نفوذ زیادی پیدا میکنه، اما به لحاظ سیاسی درخشش چندانی در عرصه مبارزه با رژیم نداره. مخالفت نهضت با رفراندوم سال 41 و همچنین مخالفت‌های بعدی به دستگیری و محکومیت رهبران اون منجر شد، به طوری که بعد از این پرونده فعالیت‌های سیاسی نهضت آزادی در داخل کشور عملاً بسته میشه و اعضای نهضت فقط در خارج از کشور به فعالیت محدود سیاسی می‌پردازند. به لحاظ شیوه مبارزاتی اونها از مبارزات مسالمت‌آمیز، اون هم در چارچوب قانون اساسی و همچنین از اعتدال و میانه‌روی دفاع می‌کردند. اونها اصولاً قانون اساسی مشروطیت رو قبول داشتن و بنیه منسجم و درازمدت برای جایگزینی نظام پهلوی نداشتن. خب به همین دلیل چند اعلامیه تند که با نام نهضت آزادی علیه نظام به قلم جلال الدین فارسی نوشته شده بود به وسیله بازرگان تکذیب شد. نفوذ نهضت آزادی تنها به دانشجویان و روشنفکران مذهبی اون هم در حوزه شهر تهران محدود شد و عملا نفوذ چندانی در میان توده‌های مذهبی حالا چه در تهران چه در سایر شهرستان نداشت. اما برخلاف سایر گروه‌های ملی‌گرا با روحانیت و حوزه ارتباط نزدیکی داشت، گرچه در برخی از اونها گرایش مذهبی وجود نداشت. خب در مجموع نهضت با حفظ ارتباط با روحانیت اندیشه دینی خودش از دانش خودش عکس کرده بود، نه از روحانیت. یعنی اولا روحانیت رو فقط برای اینکه جزوه مذهبی خودش بود نگه داشته بود، وگرنه اندیشه‌های خودشون رو داشتن رواج می‌دادن. به خاطر همین در دوران اوج انقلاب اسلامی در سال 56 و 57 نهضت آزادی با پذیرش رهبری امام در کنار روحانیت قرار گرفت و هدایت دولت موقت و سیستم انقلاب رو عهده‌دار شد. اما تفکر و اندیشه اونها با شرایط انقلابی امروز سازگار نبود و همین امر موجب شد که اونها در عرصه قدرت سیاسی چندان دوام نیارند. گروه بعدی مخالفان مذهبی بودند از در واقع مخالفان شاه. و در سالهای دهه 1340 در عرصه سیاسی ایران شاهد ظهور و گسترش یک جریان مذهبی پرشور هستیم که بنیان‌های اون از دهه 20 آغاز و در دهه 30 به شکل سازمان‌ها و کانون‌ها و نشریات ادامه پیدا می‌کنه و در دهه 40 گرایش سیاسی آن شدت پیدا می‌کنه. این جریان که در سنت مذهبی جامعه ایرانی ریشه داشت، در واکنش به سیاست‌های غرب‌گرایانه دولت پهلوی و رواج فرهنگ غربی به سرعت گسترش پیدا کرد. همونطور که پیش از این هم گفتیم، تصور دولت مردم پهلوی این بود که در واقع با توسعه اقتصادی و رشد صنعتی و آموزش‌های مدرن مذهب رو به افول می‌گذاره، اما تاریخ به گونه دیگه برخورد و مذهب جدی‌تر از گذشته در زندگی مردم ایفای نقش کرد. همراه با افزایش جمعیت شهرها، تعداد مساجد و مراکز مذهبی افزایش پیدا کرد. این مراکز همواره در جامعه ایران به عنوان نهادهای اجتماعی مستقل از دولت تنها کانون‌های دائمی فعالیت اجتماعی محسوب می‌شدند، اما در این سال‌ها کانون‌های مذهبی به تدریج به فعالیت‌های سیاسی گرایش پیدا می‌کردند و به کانون مخالفت با رژیم تبدیل می‌شدند. رشد اقتصادی و شهرنشینی در این سال‌ها بسیاری از روستاییان رو به شهرها کشونده بود، همونجوری که گفتم اون تمرکزی که شده بود روی مراکز اصلی و هرچند اینها در رونق مساجد و مراکز مذهبی نقش داشت، اما به طور کلی رشد گرایش مذهبی در این دوره پدیده شهری و واکنشی فراگیر به بحران هویتی که دولت پهلوی با تحقیر فرهنگ سنتی ایران به اون دامن میزد. رویکرد مذهب عاملی بود برای اثبات شخصیت و هویت ایرانی و نفی سیاست‌ها و خط مشی غرب‌گرایانه و مستبدانه دولت پهلوی. خب رشد این گرایش‌ها در دانشگاه‌ها هم مشهود بود. دانشجویان که اغلب از خانواده‌های مذهبی بودند، پس از ورود به دانشگاه‌ها هم روحیه مذهبی خودشون رو حفظ می‌کردن و بسیاری از اونها در انجمن‌ها و مراکز مذهبی فعالیت می‌پرداختند. در این سال‌ها کانون‌های مذهبی مدرن تأسیس شده بود که جوانان و دانشجویان زیادی رو جذب می‌کردند. کانون توحید، حسینیه ارشاد، مسجد هدایت،
ارزم حضور شما که مسجد قبا در تهران از جمله مشهورترین مراکز بود که الان هم بالاخره در برگزاری مراسمات مذهبی و بصیرت بخشی به مردم هنوز هم نقش دارد. از جمله مشهورترین این مراکز بودن. در سایر شهرها هم کم و بیش انجمن‌ها و مراکز مذهبی خودجوش شکل گرفتن که تاثیر زیادی بر رشد فرهنگ مذهبی ایفا کردند. رشد چشمگیر انتشار مجلات و کتب مذهبی در کنار مراکز آموزشی و فرهنگی دینی هم در این دوره نماینده گسترش فرهنگ مذهبی در جامعه بود. برخی از این آثار که با نگاه جدیدی مسائل مذهبی رو مطرح می‌کردن سالها در زمره پرشمارترین آثار منتشر شده قرار داشتند. به هر حال در این سالها رشد گرایش مذهبی در سطوح مختلف جامعه ایران کاملا مشهوده و این هم دلایل متعددی داشته. رویکرد روحانیون مبارز از شاگردان امام به فعالیت‌های فرهنگی در کنار فعالیت‌های سیاسی بعد از 15 خرداد 42 و خصلت‌های مذهبی جامعه ایران از علل عمده این خیزش که سیاست‌های ضد مذهبی رژیم پهلوی نه تنها نتونست بنیادهای مذهبی جامعه ایران رو تضعیف بکنه بلکه تقویت گرایش‌های مذهبی مردم رو در پی داشت. پهلوی‌ها تلاش می‌کردند تا با نوع ایدئولوژی شبه ناسیونالیستی غربگرایانه و شاه محور رو بیان جایگزین مذهب و سنت‌های مذهبی کنند، اما اون چون اونها در بس تلاش می‌کردند و با واقعیت‌های جامعه ایران سازگار نبود، در واقع فرهنگ باستانی ایران آنگونه که توسط رژیم بازسازی شده بود برای مردم نامانوس بود، چون تحقیر هویت اسلامی همراه بود. واکنش منفی مردم رو در میان گرفت. غربگرایی مبتذل سردمداران رژیم پهلوی هم به تنفر مردم دامن میزد. برداشت سطحی پهلوی ها از مدرنیسم اونها رو به نوعی ابتذال و تقلید از غرب سوق داده بود. اونها جنبه های غیر اخلاقی و مصرف فرهنگی غربی رو به خوبی در میافتند، اما از درک مبانی عقلانی و فلسفی تمدن غربی عاجز بودند. خب شاهد این مدعا این هست که پهلوی‌ها هیچ موقع به آزادی و دموکراسی که از ویژگی‌های جوامع غربی بود تن در ندادند. وجود ساواک و نمیدونم سازمان‌های مخفیانه خب نشون میده که اینا نمیخوان به دنبال آزادی باشن. به هر حال سیاست‌های فرهنگی رژیم در بیداری مذهبی جامعه ایران نقش موثری ایفا کرد. تنفر از اون چه رژیم تبلیغ میکرد مردم به سوی فرهنگ بومی سوق میداد. بنابراین بازگشت به مذهب به عنوان رکن اصلی هویت ایرانی نمایانگر شکست سیاست‌های فرهنگی دولت پهلوی و پهلوی‌ها و بی‌اعتنایی مردم به تبلیغات پردامنه رژیم بود. در این سالها بازگشت به خویشتن مذهبی شعار اصلی نسل جدیدی بود که از سیاست‌های استبدادی و ضد مذهبی رژیم به ستون آمده بودند و مارکسیسم خشن روسی و لیبرالیسم بی‌قید و بند غربی رو در تعارض با خواسته‌ها و آرمان‌های خودشون می‌دیدند. این نسل که شیفته آزادی و طالب معنویت بود به اسلام روی آورد و گمشده خودش رو در مذهب پیدا کرد. متفکران مذهبی هم به رشد این گرایش کمک می‌کردند. روشنفکری مذهبی در این دوره اوج گرفته بود و با نگاهی مدرن به بازخوانی میراث مذهبی ایرانی پرداخت و نسل جوان شیفته نوگرایی و معنویت رو مجذوب می‌کرد. از طرف دیگه علمای برجسته مثل شهید مرتضی مطهری با دفاع عالمانه از اسلام زنگار از چهره دین زدودند و دینداری رو سیمای عقلانی و مدرن بهش بخشیدند و برتری دین رو از سایر ایدئولوژی‌ها به جامعه ایرانی گوشزد کردند. اما ما می‌بینیم در واقع که اون چیزی که گرایش‌های مذهبی این دوره رو یه جلوه خاص بهش بخشید و متمایز از غرب کرد، روی آوردن به تفسیرهای انقلابی و سیاسی از اسلام و مذهب شیعه بود که این خودش یه تحول بزرگی در فرهنگ مذهبی ایرانی در واقع رقم زد. هرچند قبل از این هم مذهب در جنبش‌های سیاسی اجتماعی حضوری فعال و موثر داشت، اما هیچ موقع به وسعت این دوره تفسیری جامع و انقلابی از مذهب مطرح نشده بود. در مشروطه به طور گسترده از مفاهیم مذهبی و فتوای مراجع استفاده شد، اما هیچ موقع مشروطیت سیمای یک ایدئولوژی دینی به خودش نگرفت. در نهضت ملی هم شور مذهبی به کمک احساسات ناسیونالیستی اومد، اما به سرعت فروکش کرد. اما در این سالها جامعه ایرانی ناامید از ایدئولوژی‌های لیبرالیستی و مارکسیستی و در ستیز با استبداد پهلوی به تفسیری انقلابی و ظلم ستیز از مذهب روی آورد. مذهب به عنوان آخرین امید و تکیهگاه نظری
در مبارزه انقلابی علیه استبداد مطرح شد. این گرایش جوانان پرشور و توده‌های مذهبی رو جذب می‌کرد و یک ایدئولوژی انقلابی بومی و ایرانی رو در دسترس مبارزان قرار داد. باید توجه داشته باشیم که ادبیات انقلابی این دوره در سراسر جهان در اختیار مارکسیست‌ها بوده و مارکسیسم ایدئولوژی اصلی مبارزه تلقی می‌شده. مفاهیم تئوری و نظریه‌های انقلابی از مارکسیسم که به علم مبارزه مشهور بود سرچشمه می‌گرفتن. خب ایرانیان متدین نمیتونستن مارکسیسم رو بپذیرن، چون که این مکتب اصولاً به مذهب و ایمان مذهبی نگاه منفی داشت. خب همین امر جوانان انقلابی رو به جستجوی مکتب جدید مبارزه وامی داشت. ایدئولوژی‌های لیبرالیستی هم در طول سالهای پس از مشروطیت نتونستن خواسته‌های جامعه ایرانی رو برآورده کنند. امروز اینکه این ایدئولوژی‌ها با ایدئولوژی رایج دولت پهلوی همسان و همزاد تلقی می‌شدن. خب بنا به همین دلایل بود که هیچ موقع در میان توده‌ها محبوبیت پیدا نکرد. اما بیان تفسیر انقلابی از اسلام به خوبی توده‌های مردم رو جذب کرد و انگیزه مبارزه انقلابی رو در میان اونها گسترش داد. به این ترتیب مبارزه علیه شاه و سلطنت به جهاد و مبارزه مقدس علیه طاغوت تبدیل شد و همین امر تحمل درد و رنج مبارزه رو آسان کرد. به سخن دیگه این انگیزه مذهبی بود که شور مبارزه رو در میان جوانان گسترش داد و ما می‌بینیم که بالاخره این شور انقلابی در واقع واژه شهادت، جهاد، مبارزه، طاغوت، عدالت، صبر و انقلاب که برآمده از ادبیات و متون مذهبی بودن مفاهیم اصلی و رایج ایدئولوژی انقلابی رو تشکیل میده. خب زندگی امیرالمؤمنین علیه السلام و عدالت و به عنوان الگوی حکومت آرمانی اسلام و همچنین عاشورا و زندگی امام حسین علیه السلام به عنوان الگوی مبارزه انقلابی مطرح میشد. استفاده از مفاهیم و اسطوره‌های مذهبی در روند مبارزه حربی بسیار موثر بود. مردم با این مفاهیم انس و الفت دیرینه داشتند و خب بالاخره به آسانی تحت تاثیر قرار می‌گرفتن و به میدان مبارزه سیاسی وارد می‌شدن. بنابراین با ورود ایدئولوژی انقلابی مبتنی بر مذهب سایر ایدئولوژی‌های بیگانه رنگ باختند و ما می‌بینیم که در واقع گروه‌های مختلف مذهبی که حالا همشون حتما به حاشیه رونده میشن و مبارزه در میان توده‌های مذهبی رواج پیدا می‌کنه و انقلاب همگیر میشه و مهمتر که چهره مذهبی به خودش میگیره. اصولاً با توجه به اوضاع جامعه ایران هیچ ایدئولوژی غیر مذهبی نمیتونست در چنین سطح گسترده مطرح بشه. به خاطر همین هم ایدئولوژی‌های غیر دینی در طول فعالیت خودشون تنها شمار اندکی از جوانان پرشور رو جذب کردن و هیچگاه دامنه نفوذ آنها به میان مردم کشیده نشد. اما این تفسیر انقلابی مذهبی مبارزه رو برای همه توده‌ها باز کرد و آنها رو در واقع مذهبی کرد و شخصیت مذهبی رو در رأس اونها قرار داد که حالا انشالله جلوتر میپردازیم به در واقع اندیشه برخی از روشنفکران و روحانیونی که در گسترش تفکر مذهبی انقلابی در این دوره تاثیر داشتن. خب بالاخره احزاب و گروه‌های مذهبی رو هم در این دوران انشالله معرفی خواهیم کرد. اما با توجه به اینکه دوستان درخواست داشتن زودتر تمام بشه، حالا ما این نیم ساعت رو هم دیگه به دوستان امتیاز میدیم که انشالله آماده بشن برای جلسه بعد که جلسه بعدمون انشالله روز شنبه ساعت 11 خواهد بود. با ارسال عدد 1 از اینجا خارج بشید و وارد گروه واتساپ بشید و ثبت کنید. لطفاً تو همین 2-3 دقیقه اول نام خانمتون بنویسید، دیگه بعد از این دیگه نیاد بگید آقا اینترنت قطع شده اینا. عدد 1 رو ارسال بکنید و خارج بشید. تا ثانیه‌های دیگه اینجا کلاس بسته میشه، گروه واتساپ باز خواهد شد. لطفاً فقط نام خانوادگی رو سریع بنویسید و دیگه به زندگیتون بپردازید. موفق و معید بشید. در پناه خداوند دلتون آسوده.